دوستای عزیز و مهربونم. سحر هستم، راوی کانال داستان‌های عاشقانه با سحر. ممنون میشم با سابسکرایب کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. تا چشمش من افتاد بی هوا کل کشید و من خجالت زده سر به زیر انداختم. آقام با خنده از اتاق در اومد. چه خبرت خانم؟ انگار خیلی خوشحالی که داری یه دونه دخترتو رد میکنی بره. با شنیدن حرفای آقام خندم عمیق‌تر شد. مادرم کنار سفره نشست و پاهاشو دراز کرد تا دامن تازه اتو خوردش چروک نشه. بیایید بشینی دیگه، دیر میشه. نشستم و به زور لقمه کره و مربا خوردم. و تمام مدت فکرم پی طوفان بود. پی اینکه وقتی کت و شلوار دامادی تنش کرد، کی جای مادرش واسش گل میکشه. کی سفره 7 رنگ ناشتایی واسش میچینه و با ذوق نگاش میکنه. دلم از قصه تنهاییش گرفت و بغض راه گلومو بست. مادرم تیکه نون بزرگی برید و روش کمی پنیر و خرما و گردو گذاشت. تو مسافرخونه که به آدم ناشتایی نمیدن. هرچی بهش میگم بمون مرغشی پا داره. بذارم تو گیفم اونجا بدم سق بزنه ضعف نکنه بچه. با ذوق نگاش کردم. جمعه بود. 29 اسفند ماه. قرار عقدمون ساعت 10 صبح بود توی دفترخونه. 8:30 شب سال تحویل میشد. و مادرم میگفت خیلی خوبه که تا لحظه سال تحویل به هم محرم میشید. از زیر قرآن رد شدیم و 3 سوار اتومبیل آقام شدیم. و راه افتادیم سمت مسافرخونه. از چند فرسخی مسافرخونه رو میشد تشخیص داد. مگه چند نفر کله سحر کت و شلوار پوشیده در حالی که یه دسته گل داوودی تو دستشونه کنار خیابون یه لنگ پا وای میستن. آقام کنارش ترمز زد و از اتومبیل پیاده شد. نمیدونم چرا دلم اینقدر عین سیر و سرکه میجوشید. میونه دلهره های من آقام و طوفان سر اینکه کی پشت فرمون بشینه با هم تعارفی که پاره میکردن. بعد از چند دقیقه بالاخره حرف آقام به کرسی نشست و طوفان نشست پشت فرمون. نگاهش از تو آینه وسط اتومبیل که افتاد بهم تمام تنم گر گرفت. خدمت شما. خجالت زده دست گل داوودی رو از دستش گرفتم و زیر لبی تشکر کردم. راه زیادی تو دفترخونه نداشتیم، اما واسه من بی‌طاقت انگار راه کش می اومد. اونم با اون آشوبی که تو دلم برپا بود که نمیدونم از کجا نشأت میگرفت. نگاهم از پنجره به مردمی بود که کم کم شروع کرده بودن به توی خیابون اومدن و تکاپو برای روز عید. اتومبیل که از حرکت ایستاد با ترس دور و برم رو نگاه کردم. جمیل و زن و بچه‌اش دم دفترخونه وایساده بودن. دست باچه چش در خوندم پی جواد و مهری، اما خبری ازشون نبود و همین باعث میشد دل من بیشتر شور بزنه. ناچار پشتبند بقیه از اتومبیل پیاده شدم. نگاه خیره نسیم زن جمیل خجالتم میداد. انگار که خودمم اون کت و دامن شیری و دست گل داوودی تو دستم و حق خودم نمیدونستم. طوفان کنارم وایساد و زیر گوشم لب زد. چته تحمینه؟ چرا اینقدر رنگت فریده؟ انگار حالت خوب نیست. دست باچه نگاش کردم و توی دلم به خودم بد و بیراه گفتم که چرا لااقل یکم سرمه تو چشمای خستم نکشیدم تا رنگ رخم اینطور حالش رو بد نکنه. خیره نگام کرد. منم دیشب خوابم نبرد. راست میگفت. چشمای کشیده قهوه‌ای رنگش خمار و قرمز بود. با صدای ترمز تند و بی هوای اتومبیلی چشم ازش گرفتم. وقتی سرمو برگردوندم با دیدن چیزی که جلوم بود وحشت کردم و بند دلم پاره شد از ترس. خودش بود. با اتومبیل سیاه تمیز و براقش کنار پامون ترمز زده بود. چنان با خش نگامون میکرد که انگاری زن عقدی و رسمیش رو کنار کس دیگه دیده بود. طوفان هرسی مچ دستم و چنگ زد. عزیزم تو همین عقب وایسا. هرچی هم شد جلو نیا. بذار ببینم حرف حساب این مرد چیه. قلبم این گنجیش میزد. آقا مصبی حمله کرد سمت اتومبیلش و همایون خیلی عادی ازش پیاده شد. طوفان بازوی آقامو گرفت. حاجی اجازه بده من باهاش حرف بزنم. آقام که از شدت عصبانی از صورتش برافروخته شده بود ناچارن قبول کرد. طوفان روبروی همایون با اون کت و شلوار دومادی و صورت ستیغ شده و موهای روغن زده وایستاد و غرید. تا کی میخوای خودتو کوچیک کنی و هی مزاحم خانواده‌ام بشی؟ حیف این تیپ و قیافه نیست که اینجوری خار و خفیفش میکنی. قد همایون یه وجبی از طوفان بلندتر و هیکلش ورزیده تر بود. نگاه پرتمسخری به کت و شلواری توی تنش انداخت و گفت خانواده؟ بذار اسمش بیا تو سجلت، بعد لغز بخون. آب دهنمو با ترس قورت دادم. آقام هرسی همایونو پس زد. راتو بکش برو بچه، این اراجیفم ببر یه جا دیگه. گره ابروهاش بی هوا باز شد و مصدوم به آقام نگاه کرد. دایی بذار با تحمینه حرف بزنم، واسه بار آخر. نگاهم به صورت مضطرب طوفان بود که آقام مستعصل لب زد. باشه، اما باید قول بدی بعد از این
دیگه هرگز دور و برش آفتابی نشی. همایون که نزدیکم شد هنوز چشمم به صورت غمزده طوفان بود. تهمینه. میدونم که دلت هنوز با منه. آخه مگه میشه آدم اولین عشق بچگیاشو به این زودی فراموش کنه؟ سرد و بیرون نگاش کردم. عسلی چشماش، ابروهای پرپشت و کشیدش، اون غرور ته نگاهش که حتی موقع التماسم پررنگ بود. من عاشق چیه این آدم شده بودم؟ تلخ خندیدم. زود؟ تو به این همه بدبختی میگی زود؟ من 10 سال تموم سرش کشیدم همایون. 2 سال تو خونه تو عذاب کشیدم. خفت و خاری کشیدم. اون وقت تو میگی زود؟ تو که جای من نبودی ببینی چیا به سرم اومده. من خودم فراموش کرده بودم. چه برسه به عشق بچگیام. به هم نزدیکتر شد و سعی کرد مهربون لبخند بزنه. ولی این چشما یه چیز دیگه میگی تهمینه. تو هنوزم ته دلت به من حس داری. فقط با خودتو زندگی لش کردی که میخوای تن به ازدواج با این یلا قبا بدی. هرسی دندونامو روی هم فشار دادم. قبای آدم یلا باشه بهتر از اینه که غیرتش نیملا باشه. با هرس تخت سینه‌اش کوبیدم و از خودم دورش کردم. یالا برو پی کارت. اومدی تیر آخرتم تو تاریکی انداختی خورد به سنگ. برو که دیگه هرگز نمیخوام ببینمت. ما تو مبهوت نگاه میکرد. انگار هضم حرفام واسش سنگین بود. تموم تنم به لرزه افتاده بود که راه افتادم سمت طوفان و بی معطلی دستمو دور بازوش حلقه کردم. جمیل کت همایون رو که هنوز وسط پیاده رو وایساده بود و نگاه میکرد کشید و هلش داد سمت اتومبیل. وقتی با پاهای لرزون پله‌های پهن و بلند دفترخونه رو بالا میرفتم تمام فکرم پی جواد و زنش بود. نبودن مهری و پیدا شدن سر و کله همایون 2 روز جلوی دفترخونه که هیچ کسی جز خانواده‌مون ازش خبر نداشت خودش گویای همه چیز بود. طوفان دست سردم و تو دستش گرفت. آروم باش عزیزم. تموم شد دیگه. دلم به حالش سوخت که به خاطر من حتی روز عروسیشم با جنگ و دعوا و دلهره سپری شده بود. کنارش که روی صندلی فلزی دفترخونه نشستم کمی دلم آروم گرفت. مادرم چشم به راه جواد بود و من مطمئن بودم اون دیگه نمیاد. حاج آقا شروع کرد به خوندن خطبه عقد. مارال مظلوم نگام میکرد. انگشتامو توی هم قفل کردم تا دلهرم کمتر بشه. مادرم سقلمه‌ای بهم زد. باز کن گره دستاتو. خوبیت نداره سر سفره عقد. ترسیده انگشتامو از هم وا کردم و اونقدر دلنگرون بودم که همون بار اولی که حاج آقا ازم وکالت خواست بله رو بدم. لبای طوفان که به خنده کش اومد و نفسشو با صدا بیرون داد فهمیدم همه چیز تموم شده. من و طوفان بعد از 10 سال همراهی هم رسما شدیم همراه هم. مادرم حلقه های طلای ظریفمون رو سمتمون گرفت. ایشالا عاقبت به خیر بشید. لبخند زدم و حلقه‌شو توی انگشتش انداختم. جمیل یرلنگو بهم هدیه داد و آقام یه گردنبند سنگین. مادرم از نیومدن جواد دلخور بود ولی من میتونستم حدس بزنم چیا به سرش اومده. آقام واسه نهار تدارک دیده بود. میخواست عروسی دخترش کم از جشن عروسی واقعی نداشته باشه. واسه نهار بردمون یه غذاخوری شیک و تر و تمیز. وقتی همه سرشون گرم بود سرمو نزدیک گوش طوفان کردم. مطمئنم مهری دوباره دسته گل به آب داده که نیومدن و به جاش همایون اومد. خونسرد نگام کرد. عدو شب از سبب خیر تهمینه خانم. باید بالاخره آب پاکی رو روی دستش میریختی. نفس عمیقی کشیدم و خجل نگاش کردم. آخه من واسه تو ناراحتم. دوست نداشتم روز عروسیمون این اتفاق بیفته. خندید و تیکه کباب سر چنگالش زد. اتفاقا این بهترین اتفاقی بود که میشد تو روز عروسیمون بیفته. چنگالشو به دهنم نزدیک کرد و لبخند زد. چی بهتر از این که درست روز عروسیمون ببینم دیگه هیچ حسی بهش نداری و دست رد به سینش میزنی. کباب سر چنگالشو به دندون گرفتم و با عشق نگاش کردم. انگار که خدا به جای تمام کم و کاستیای زندگیم طوفانو به هم بخشیده بود. و الحق که خوب بلد بود جای تموم نداشته‌هامو پر کنه. بعد از نهار جمیل دعوتمون کرد خونه خودش. میگفتنش سفره 7 سین چیده و میتونیم سال نو رو اونجا تحویل کنیم. اون وسط میدیدم که مادرم چقدر چشم به راه جواده و واسه همینم پیشنهاد جمیل رو قبول کردم تا دور شلوغ باشه و فکرش هیدم به دقیقه پر نکشه به جواد. لحظه تحویل سال که شد سر سفره نشستم کنار طوفان. رخت دومادی تنش بود و در حالی که یه دستش دور گردن مارال حلقه شده بود دست دیگه‌شو دراز کرد سمتم. لبخند زدم و دستشو تو دستم گرفتم. صدای تیک تیک ساعت کنار سفره و دعای لحظه‌ای تحویل سالی که از تلویزیون سیاه و سفید روی تاقچه پخش میشد قشنگترین سمفونی دنیا بود. ذهنم پر کشید به سالهای قبل. چند تا سال نو رو کنارش از خدا تحویل گرفته بودم. 10 تا. تمام 10 سالی رو که توی غربت سر می‌کردم طوفان کنارم بود و حالا بودنش چقدر پررنگ‌تر و دلنشین‌تر شده بود واسم.
بعد از تحویل سال جدید آقام پاکت خریدش رو باز کرد و با لبخندی با نمک که جدیداً زیاد روی لبش می‌دیدم به مادرم نگاه کرد. عیدتون مبارک گلی خانم. نگاهم به گردنبند طلایی توی دستش بود که با خجالت از نگاه سنگین ما سعی داشت به مادرم هدیه‌اش بده. دیدن رابطه گرم و صمیمی پدر و مادرم بعد از 40 سال زندگی سرد و بدون عشق باعث شده بود بغض بشینه تو گلو. طوفان آروم به بازوم سر بزد. شاید اگه تو از اون خونه فرار نمی‌کردی این اتفاقا نمی‌افتاد دختر. چونم لرزید و به زور بغضمو کنترل کردم. مادرم همیشه میگفت روزی که دیدم غرور منصور واسه خاطر من شکست و جلوی کل فامیل سکه‌ای پول شد، قلبم به درد اومد. اون پدر بچه‌هام بود و وقتی فهمید 2 تا بچه‌هاش به کمک من از خونش فرار کردن، غرور و غیرتش زیر پای منو بی‌فکر له شد. مادرم میگفت هر کی جای منصور بود بدون هیچ تعللی 3 طلاقم میکرد. ولی اون به پای من خیانتکار موند. میگفت خودمم کم تقصیرکار نبودم تو اوضاع زندگی خودم و بچه‌هام. اگه از اولو با زبون خوش سعی می‌کردم افسار زندگیمو تو مشتم بگیرم، شاید زودتر از اینا منصور میومد سمت من. ولی به قول طوفان انگار تک تک ماها به یه شوک نیاز داشتیم تا از خواب غفلت بیدار بشیم. شوکی که با رفتن من از اون خونه بهمون وارد شد و عقلمون سر جاش اومد. آقام چشم عقلش باز شد و مادرم دریچه احساسش. من اما هنوز هم حسرت به دل داشتم. حسرت 10 سال از عمره به باد رفتم و زندگیم توی غربت. آخر شب که ساز رفتن کوک کردیم مادرم خستگی رو بهونه کرد و یه گوشه از نشیمن خونه جمعی دراز کشید. منصور خان، من که نای این همه را اومدن اونم این وقت شبو ندارم. والا من میگم که امشبو همینجا بمونیم. چشمای توسی رنگش عین وقتی که سعی می‌کرد گولم بزنه درست شده بود و میلرزید. آقام که گیج و گنگ نگاش کرد خون دوید زیر پوست صورتم و فهمیدم که مادرم سعی داره من و طوفان تو خونه تنها بمونیم و مهر اثبات وقتی خورد پای افکارم که دست مارالو گرفت و کشون سمت خودش. مارالم پیش من میمونه. میخوام فردا ببرمش پارک سر کوچه. بدون اینکه چیزی بگم رو سریم و سرم کردم و از جمیل و زنش تشکر کردم. آقام کلید خونه و سویچ اتومبیلش رو داد دست طوفان و من جلوتر از اون از خونه زدم بیرون. نیمه شب بود و هوا خنک. طوفان لبخند به لب سوار اتومبیل شد و راه افتاد. هنوز تو شوک رفتار مادرم بودم که دیدم لبخند طوفان عمق گرفته. هرسی به بازوش سر بزدم. به چی میخندی؟ در حالی که از خنده سرخ شده بود نیم نگاهی به هم انداخت. به تو. آخه چرا اینقدر خجالت کشیدی؟ کلاف چشم ازش گرفتم و تو صندلی فرو رفتم. من بیشتر از نگاه آقام از نگاه سنگین جمیل و زن شرمم شد. شرم از اینکه با 30 سال سن و یه بچه و مهر طلاق توی سجلم داشتم دوباره پا به هجله میذاشتم. خجالت کشیدم دیگه طوفان. دختر 14 ساله نیستم که مادرم اینجوری میکنه. یهو اخماشو در هم کرد و لبخندش محو شد و تا برسیم به خونه هیچ حرفی نزد. از خودم بیشتر از همه کلافه بودم. از اینکه خوشی و خوشبختی رو حق خودم نمیدونستم و پا به پای بقیه واسه له کردن احساسم قدم برمی‌داشتم. طوفان دست گل داوودیم رو یه کمی پژمرده شده بود از روی صندلی عقب برداشت و داد دستم و خودش از اتومبیل پیاده شد و وارد خونه شد. با فاصله کمی ازش وارد خونه شدم. خونه تاریک بود و صدایی ازش در نمی اومد. یه آن دلهره افتاد به جونم. با صدای گرفته از بغض صداش زدم. طوفان! تو تاریکی دستم و به نرده‌های راه پله گرفتم و از پله‌ها بالا رفتم. طوفان کجایی؟ پام که به پله آخر رسید بی هوا دستش حلقه شد دور کمرم. فرقی نمی‌کنه چند سالت باشه و تو چه وضعیتی باشی. تو لایق خوشبخت شدنی تهمینه. حرم نفسای داغش که به لاله گوشم می‌خورد تنمو مورمور می‌کرد و دلم فرو می‌ریخت. به زور بغضمو قورت دادم. من انگار عادت کردم به تخت کشیدن طوفان. دستشو نوازش با روی بازوم حرکت داد. خودم میندازم این عادت کسایی رو از سرت. واسه اولین قدم این لباسو تنت کن. چراغ اتاق که به دستش روشن شد، چشمامو که به تاریکی عادت کرده بود و روی هم فشار دادم. بوسه محکمی پشت پلکم نشون. جز من و تو دیگه هیچ کسی اینجا نیست که بخوای بهونه بگیری. گیج و گنگ چشم باز کردم و نگاهم میخه لباس عروسه پهن شده کف اتاق شد. همون لباس عروسه چیندار مروارید دوزی شده توی ویترین. همونی که دل طوفان پیش گیر بود. سوق زده کنار لباس سانو زدم و خندیدم. وای باورم نمیشه گرفتیش. بادی به قبقب انداخت و دستی به کمر زد. منم باورم نمیشه که باورت شده بود من از این آرزوم دست کشیدم. بهت که گفته بودم من 10 سال تموم آرزو داشتم تو رو تو این لباس ببینم. لباس سفید عروسی. انگشتم و روی مرواریدای براق روی سینش کشیدم و لبخند زدم.
خوشحال بودم، هم واسه خودم هم واسه طوفانی که به خاطر سادگی من از خواستش نگذشته بود. کنارم نشست و دستمو تو دستش گرفت. میدونستم تو هم دوستش داری، ولی تهمینه. چرخ گردون همیشه همینجوری نمیچرخه. به خاطر حرف این و اون از خواسته خودت و دلت نگذر. به زور بغضم و قورت دادم و سر تکون دادم. سعی میکنم، با اینکه سخته، ولی تمام تلاشمو میکنم طوفان. خندید و اصلا فاصله گرفت. خب حالا واسه شروع بپر لباستو تنت کن که حیف این کت و شلوار دومادیه که عروس نداشته باشه. سوق زده این دختر بچه‌ها لباسو چنگ زدم و رفتم تو اتاق خوابمون. همونجور که دکمه‌های کتمو باز می‌کردم، چشمم به رخت خواب مخملی بود که مادرم وسط اتاق واسمون پهن کرده بود. لبخند زدم و لباسمو از تنم درآوردم و با دقت پیراهن عروسمو تنم کردم و جلوی آینه وایسادم. از دیدن خودم توی اون لباس با زیر چشمای گود رفته و موهای یک در میون سفید شده بغضم گرفت. شونه‌ای توی موهام کشیدم و دورم ریختمشون. لحظه آخر که می‌خواستم از جلوی آینه کنار برم، چشمم به ماتیک قرمز رنگ و سرمدون مادرم افتاد. گلبانوی قسم فکر همه جاشو کرده بود. سوق زده ماتیک کوچیک و چربش رو روی لبم کشیدم و چوب سرمدونش رو لای پلکام کشیدم. با همین دو قلم وزک دوزک کلی صورتم جون گرفته بود و حالا هوای خودم هم عوض شده بود. دست باچه از توکش رو عطر قدیمیمو بیرون آوردم و به گردنم زدم. تهمینه خانم، اگه منتظری با ساز و دهل بیان دنبالت، باید بگم حیف که نصف شبه و کل محل خوابن. با خنده دستی به پیراهنم کشیدم و نگاه آخر رو به تصویر توی آینه انداختم. زنی که در آستانه 30 سالگی رخت عروسی تن کرده بود و به عشق مرد زندگیش سرخاب روی لباش نشونده بود. به روی خودم و زندگی جدیدم لبخند زدم و راه افتادم سمت دری که اون طرفش عشق زندگی طوفان نشسته بود و یه بند به جونم خور میزد. قفل در رو که باز کردم غرغرش قطع شد. چه عجب، عروس خانم رخ نمایون. نگاهش که به صورتم افتاد، حرف تو دهنش ماسید. خیره نگاه میکرد و گهگداری چشماش میچرخید رو اعضای صورتم. خجالت زده لب به دندون گرفتم. طوفان، چرا همچین نگاه میکنی؟ بد شدم. زیاد اهل آراویره کردن نبودم و شاید بیش از 10 سال از آخرین باری که روی لبام سرخاب مالیده بودم میگذشت. و طوفان بیچاره حتی یه بارم منو این ریختی ندیده بود. دست باچه خندید. نه بد چی عزیزم، خیلی خیلی قشنگ شدی. یعنی قشنگ بودی، قشنگتر شدی. عین ماه شب 14 میمونی. چی کار کردی تو دختر؟ انگار این لباس عروس لعنتی معجزه کرده. چشمات، آخ چشمات تهمینه، برق میزنه. یه قدم سمتش برداشتم و یقه کتشو چنگ زدم. لباس عروس معجزه نمیکنه آقا طوفان، تو معجزه میکنی. ماتو مبهوت نگام کرد و بعد از چند لحظه مکث لباشو روی لبای ماتیک خوردم گذاشت و قلب بیقرار من با این حرکتش هوری فرو ریخت. بوسه عمیقی به لبام زد و نگام کرد. ازت ممنونم تهمینه، بابت اینکه پا تو قلبم گذاشتی و از اون جهنم تنهایی و بی کسی نجاتم دادی. نگاهم به لبای سرخ شدهش بود و فکرم پی اینکه چجوری حرفایی توی سرمو کنار هم بچینم و چطور ازش تشکر کنم. منم از تو ممنونم عزیزم، از اینکه اومدی تو زندگیم تا بهم بفهمونی همه ی طوفانا واسه نابود کردن زندگی آدم نیستن. یه سری از طوفانا میان که راه تو صاف کنن و شاید من تنها آدم روی زمین باشم که از اومدن یه طوفان به زندگیش خوشحاله. با نمک خندید و بغلم کرد، محکم و تنگ، جوری که ضربان قلبش رو توی سینه خودم حس می‌کردم. با صدای آرومی زیر گوشم نشوا کرد. تو تنها آرزوی برآورده شده زندگی منی تهمینه. با بغض صداش بغضم گرفت و محکم‌تر از قبل بغلش کردم و اون بیقرارتر از قبل سرشو تو گودی گردنم فرو کرد. دستش که آروم و نوازش با روی تنم می‌لغزید، دل منو به لرزه مینداخت. من تهمینه، درست زمانی که خیال می‌کردم دیگه هیچ وقت دریچه قلبم به روی هیچ مردی باز نمیشه، تمام احساس وجودم رو پی حضور مردی رو گذاشتم که تو سخت‌ترین شرایط زندگیم کنارم بود. دستشو پشت کمرم گذاشت و همونجور که سعی داشت بندینکای پیراهن عروسمو از هم باز کنه، مشتاقانه نگام کرد. اجازه هست عروس خانومم؟ محجوب لبخند زدم و با وجود شرم و حیایی که به خاطر سالها زندگی همسایه پر ازش داشتم، پلکامو رو هم فشار دادم و همزمان طوفان بند پیراهنمو کشید و لباس عروسم از تنم سر خورد روی زمین. چشمامو از خجالت روی هم فشار داده بودم. نه دختر بچه کم سن و سال بودم، نه بار اولم بود. ولی اینطوری ایستادن روبروی مردی که سالها به چشم برادری نگاش کرده بودم
که مبادا انگ خیانتکاری به هم بخوره اصلا کار راحتی نبود. در حالی که چشمای گرد قهوه‌ایش خمار شده بود و دو میزد، سعی میکرد تو جلد طوفان شوخ‌طبع همیشگیش فرو بره تا شاید کمی از شرم و حیای من کم شه. تهمین خانم، من و تو قد یه اونور دل هم زندگی کردیم، ولی چرا امشب انگار بار اولمون همو میبینیم؟ عین اون عروس و مادای قدیمی که تا شب هجله همدیگر رو ندیدن چرا از هم رو میگیریم؟ با خندش یادم رفت که با چه وضعیتی روبروش وایسادم. عین خودش خندیدم. شاید چون تموم این 10 سال به چشم رفیق به هم نگاه میکردیم، نه زن و شوهر. چند لحظه‌ای بی حرف نگام کرد و یه قدم فاصله بینمون رو بی هوا پر کرد و دستشو دور کمرم حلقه کرد و سرشو نزدیک صورتم آورد. درسته که 10 سال تموم سعی کردم به چشم خواهر نگاه کنم، ولی به تو که نمیتونم دروغ بگم. هر روز و هر لحظه دعا میکردم که این روز برسه، روزی که جای اسم اون یارو تو سجلت اسم من باشه و بتونم بدون عذاب وجدان نگات کنم، لمست کنم، حست کنم، بوت بکشم. دستم و تحت سینه‌اش گذاشتم و فشار دادم تا کمی ازم فاصله بگیره، ولی حتی یه ذره هم تکون نخورد. انگار به زمین میخ شده بود. لاله گوشمو به دندون گرفت و با صدای شیطنتواری گفت: بازم میخوای اصلا فرار کنی؟ بس نیست 10 سال صبوری کردن. گرمای تنش، لرزش دستاش و لحن مشتاق صداش و از همه هویداتر تپشای نامنظم قلبش جار میزد که طاقتش تاق شده. آب دهنمو با ترس قورت دادم و نفس عمیقی کشیدم و با دستای لرزون شروع کردم به باز کردن دکمه‌های پیراهنش. لبخند شیرینی که نشست روی لباش، فهمیدم چقدر این کارم به مزاقش خوش اومده. مشتاق نگاه میکرد و من دستباچه 4 تا دونه دکمه پیراهن سادش رو به زور باز کردم. دست لرزونمو تو دستش گرفت و خندید. بعد میگه مگه دختر 14 سالم؟ ببین چه جوری میلرزی آخه. مظلوم و خجل نگاش کردم که توی حرکت دستمو گرفت و کشوندم سمت رخت خواب. دلم میخواست بهش بگم چراغ اتاقو خاموش کنه. انگار از صورتش شرمم میشد و نگاهم که به نگاش میافتاد تنم گر میگرفت. ولی دلم نیومد تو ذوقش بزنم. دستباچه پیراهن سفید دامادیش رو از تنش در آورد و پر کرد یه گوشه و روم خیمه زد. اون شب من خودمو سپردم به دست کسی که عاشقانه دوستش داشتم. عشقی که ذره ذره تو وجودم کاشته شده بود و تموم تلاشمو کردم که اون فکرای شوم و مزاحم شده واسه چند ساعتم دست از سرم بردارن و راحتم بذارن. نه حق من بود که تو اون شرایط به فکر حرف و حدیث اطرافیان باشم، نه حق طوفانی که این همه وقت واسه همچین روزی دندون سر جیگر گذاشته بود. کنارم دراز کشید. خجالت زده لحاف رو روی تنم کشیدم و طوفان همونجور که دستشو زیر گردنش گذاشته بود چرخید رو بهم. خوبی عزیزم؟ حال جسمم خوب بود، ولی حال روحم تعریف چندانی نداشت. بغض کرده سر تکون دادم. بوسه‌ای به سرشونه‌ای برهنم زد. واسه بار آخر بهت میگم تهمینه. اگه تو زن همایون نشده بودی، اگه خدا این دردو بهت نمیداد، اگه از اون خونه فرار نمی‌کردی، من و تو هیچ وقت همو پیدا نمی‌کردیم. از اون گذشته تو هیچ وقت مادر مارال نمی‌شدی. جونم لرزید، ولی تموم سعیمو کردم که اشکام سرازیر نشه. طوفان میدونست درد من چیه. من و شب دلم میخواست طوفان بخت اولم باشه. اولین مردی باشه که در آغوشم میکشه و بدنمو لمس میکنه و من دنیای دخترونمو بهش هدیه میکنم. دلم میخواست با سور و سات وارد خونش بشم و فردا صبحش مادرم با ظرف کاچی پشت در اتاقمون ظاهر بشه. اما حالا در حالی که یه زن بیوه 30 ساله‌ای ناقص بودم، کنارش دراز کشیده بودم و گره گره بغض خورد میدادم. نفس عمیقی کشیدم و با صدای گرفته لب زدم: به خدا که فقط به همین امید سر پام، به امید تو و مارال. لبخندشون گرفت. پس ببین داشت طوفان چی واسه تدارک دیده. مشتاق نگاش کردم. با کمک جواد یکی رو تو ثبت احوال پیدا کردم. یارو گفت میتونیم ادعا کنیم مدارکمون وقتی اهواز بودیم گم و گور شده و تقاضای مدارک جدید بدیم. فقط یه مدرک دیگه میخواد که ثابت کنه مارال دختر من و توه و میمونه تاریخ عقدناممون که باید دستکاری بشه، که اونم با یه مقدار شیتیل حله. ذوق زده تو رخت خواب نشستم. تو رو خدا راست میگی؟ خندید و نیشگونی از بازوی لختم گرفت. به جون خودت که همه دنیا بی هوا بغلش کردم و گونه‌ش رو بوسیدم. چنان از ذوق ته دلم قنداب میشد که گاهی میترسیدم. آخه خدا یه جوری یهویی تمام درای بسته زندگیمو برون باز کرده بود که باورم نمیشد و میترسیدم همه اینا آرامش قبل از طوفان باشه. اون شب هر دوتاییمون تا روشنایی هوا فکر رو هم نذاشتیم. اصلا مجالی واسه خواب نبود.
طوفان موهامو به بازی گرفته بود و من از رویاهام واسش میگفتم. از درس و دانشگاهی که رو هوا مونده بود و از بین رفت. از خونه نقلی رویاهام و پنجره کوچیک مطبخش، از خودش، از مارال. اونم با اشتیاق گوش میداد و هر از گاهی رویاهامو تکمیل میکرد. نفهمیدم که از بافتن رویا دست کشیدم و تو آغوشش غرق خواب شدم. اما وقتی چشم باز کردم که آفتاب تا ته اتاق قد کشیده بود و خورشید وسط آسمون بود، چرخیدم و سر زدم به صورتش. با آرامشی که ته چهرهش نشسته بود، لبخند نشست روی لبم. دیگه هیچ خبری از بغض چند ساعت پیش نبود. دیگه مهم نبود چقدر دیگه وارد زندگیم شده. همین که بود واسم بس بود. بوسه ریزی به چونش زدم و از رخت خوابم دل کندم. حوله و پیراهن چینداری از تو کمد برداشتم و راه افتادم سمت حمام. باید با روی خوش به استقبال زندگی جدیدم میرفتم. زیر دوش آب که بودم صدای زنگ در حیاط به گوشم خورد. هولک آب رو بستم و حوله رو دورم پیچیدم. صدای خوابالود طوفان در حالی که داشت با مادرم خوشوبش میکرد رو از تو آسونه در خونه شنیدم. دستباچه پیراهنم و تنم کردم و موهای نمدارم و تو حوله پیچیدم و راه افتادم سمتشون. سلام مامان گلبانو. صبح بخیر. مادرم در حالی که یه سینی بزرگ دستش بود برگشت سمتم. ظهرت بخیر عروس خانم. والا زنگ در خونه سوخت بس که فشارش دادم. بیا مادر، بیا اینا رو بگیر گرمش کن، واسه ناهارتون پختم. نگران مارالم نباش، نسیم نمیذاره ما بیایم. فعلا میمونیم همونجا. زیر چشمی نگاهی به طوفان کردم که سعی داشت دکمه‌های بالا پایین بسته شدهش رو مرتب کنه. چرا زحمت کشیدی مامان گلبانو؟ خودم یه چیزی میپختم دیگه. سین رو سپرد دست طوفان و دستشو دور گردنم حلقه کرد. زحمت چیه مادر؟ بخورید گوشت بشه به تنتون. من برم دیگه. جمیل دم در منتظره. مادرم هولکی رفت و نذاش بیشتر از این بهش اصرار کنم که لازم نیست از خونه زندگیش دور بمونه. مادرم بهتر از من بلد بود انگار. این که من و طوفان بعد از اون همه تلخی کشیدن نیاز داشتیم به تنها موندن کنار هم. مادرم اینا 3 روزی رو خونه جمیل موندن. 3 روز تموم من و طوفان بودیم و اون خونه که در و دیوارش له له میزد واسه ثبت خاطرات خوشمون. 3 روزی که عین برق و باد گذشت و زندگی عادیمون شروع شد. مادرم و آقام و مارال که برگشتن، طوفان اعلام کرد که میخواد دنبال کار بگرده. و وقتی آقام بهش پیشنهاد داد تو کارگاهش مشغول بشه و طوفان قبول نکرد، کمی به تیریش قباش برخورد. من اما میدونستم دل طوفانم عین دل من پی رویاهای قدیمیش گیر کرده. اون روزا مملکت درگیر جنگ بود و اوضاع نابسامون. طوفان به سختی تونست کار پیدا کنه. سرایداری یه مدرسه که خونه هم بهمون میدادن. آقام به شدت مخالف بود، ولی من حاضر بودم با طوفان تا ته جهنمم برم. 2 ماه بعد از عروسیمون از خونه آقام زدیم بیرون و ساکن خونه سرایداری مدرسه دخترونه‌ای شدیم. همه چیز زندگیمون بر وفق مراد بود و تنها مشکلمون اسم مارال بود که نه تو سجل من جایی داشت نه سجل طوفان. میدیدم که طوفان هر روز به کارشو میگیره و گاهی چقدر ناامید برمیگرده خونه. اون روزا رابطه چندان خوبی با جواد و خانواده‌اش نداشتیم. از طریق مادرم فهمیده بودم که مهری روز عقد ما از خونه‌اش زده بیرون تا همایونو خبر کنه. و وقتی هم جواد فهمیده حسابی از خجالتش در اومده. راستش از شنیدن این خبر خوشحال نشدم. من میدونستم که مهری مشکل روحی داره و این اتفاقات تاثیر بدتری روی مشکلش میذاره. جواد و مادرم گفته بود که مهری رو برده پیش روانپزشک و مشت دارو به خوردش میده. اما این داروها جز این که کل شبانه روز رو به خواب میبره هیچ اثری براش نداشته. 5 خرداد ماه بود که طوفان خسته و کوفته از ثبت احوال برگشت. عین هر روز دست به دامن خدا نشسته بودم تا نظرم اداشه. شونه‌های آویزونش نشون میداد که بازم نتونسته کاری کنه. بغض کردم. بازم نشد. کلافه دستی تو موهاش برد. میگم باید پرونده مدرسه‌اش باشه. یعنی باید یه پرونده جعلی درست کنیم و من اینجا کسی رو نمیشناسم. جوادم که درگیر زنشه. موندم چه خاکی تو سرم بریزم تهمینه. یه گوشه نشستم و زانوی غم بغل گرفتم. طوفان، بچه‌مون داره 9 سالش میشه. 1 سال تحصیلی گذشت و اون از همه همسن و سالش عقب مونده. آخرش که چی؟ خیره با قاب عکس 3 نفره میخ شدمون به دیوار بود که چشمامو رو هم فشار دادم. دخترم 2 سال تموم درس خونده بود و اگه پای من به خونه خانم جون باز نشده بود، اون هنوزم تو همون مدرسه روستا داشت درسشو میخوند. البته اگه به لطف جنگ روستایی باقی مونده باشه. هیکل فربه و صورت با نمک محبی مدیر مدرسه که پشت پرده پلکم ظاهر شد سوق زده جیغ زدم. محبی، شاید محبی بتونه کمکمون کنه. طوفان گیج و گنگ نگاه میکرد و من میخندیدم. مدیر مدرسه روستا،
اون میتونه کمکمون کنه. فقط باید یه سر بریم اونجا. کلافه سری تکون داد. دیوونه ای؟ اونجا الان چاله عراقیاست. تو میخوای بری پی محبی؟ باور کن اون الان رفته فرنگ از ترس جونش. امیدوارانه دستامو تو هم گره زدم. بعید میدونم. وقتی گفت در روستا ناامنه محبی منتقل شد اهواز. به خدا اونجا میشه گیرش آورد. چند لحظه ای تو فکر فرو رفت. کمی فکر کرد و بعد سردرگم نگام کرد. اونجا الان خیلی خطرناکه تهمینه. نمیشه دست زن و بچه‌مو بگیرم و ببرم تو دل شیرکه. بذار پرسجو کنم ببینم میشه کاری کرد یا نه. بعدش خودم میرم اگه نیاز شد. هرسی سری تکون دادم. خیال نکن اجازه میدم تو پاشی تنهایی بری اهواز. در حالی که من کنج این خونه نشستم و تصمیم میچرخونم واسه سالم برگشتنت. طوفان خان، اگه قرار باشه جایی بریم 3 تایی میریم. اگه قرار اتفاقی بیفته باید واسه 3 تامون بیفته. لبخند ملیک نشست روی لباش. هیچ وقت تو زندگیم کسی رو نداشتم که اینجور نگران حالم باشه و هرس و جوش بخوره واسم. نزدیک شدم بهش. آقا طوفان، خیال نکن با این حرفا میتونی خرم کنی. به خدا من آدم یه جا نشستن و چش دوختن به در نیستم. من تو زندگیمون قدری کشیدم که دیگه کشش نداشته باشم. باید منو مارالم با خودت ببری. خندید و فاصله بینمونو پر کرد. نمیتونی وقتی اینجوری هرس و جوش میخوری چقدر بیشتر عاشقت میشم آخه. به زور لبخند رضایت روی لبمو کنترل کردم تا زیادی دور بر نداره و خیال نکنه تونسته خامم کنه. سرشو تو خرمن موهام فرو کرد و نفس عمیقی کشید. چشم عزیزم، میبرمتون. با خودم تا ته دنیا میبرمتون. مگه من جز شما کی رو دارم آخه؟ دلم آروم گرفت. من وابستگی طوفان بودم. یه وابستگی عمیق احساسی و جسمی. جوری که اگه چند ساعت نمیدیدمش خلقم تنگ میشد و بی‌حوصلگی امونمو میبرید. یه هفته طول کشید تا طوفان تونست پرسجو کنه و یه نشونی از محبی پیدا کنه. دل تو دلم نبود. اگه این ماجرا هم حل میشد بعد از سالها یه نفس راحت میکشیدم. اواسط خرداد ماه سال 60 بود که طوفان ذوق زده اومد خونه. چشمای قهوه‌ای رنگش از ذوق برق میزد. پیداش کردم دختر. ببین توی مدرسه کار میکنه تو اهواز. باید تا مدرسه ها تعطیل نشدن بریم سر وقتش. ذوق زده دویدم سمتش و بغلش کردم. مارال با خنده نگامون میکرد. تو این چند وقت تونسته بودم تمام حقیقت رو آروم آروم واسش توضیح بدم. دختر آروم و عاقلی بود. گرچه بعد از شنیدن حرفام چندین و چند شب خواب راحتی نداشت. ولی همین که هنوزم منو مامان صدا میکرد نشون میداد تونسته با حقیقت کنار بیاد. همون شب یه ساک دستی برداشتم و لباسامو چپوندم توش و تمام پس انداز چند سال اخیر خودم و طوفانو واسه احتیاط گذاشتم ته کیف. طوفان میگفت شاید سختی جنگ محبی رو دندون گرد کرده باشه و واسه راه انداختن کارمون زیر میزی شیتیل چیزی بخواد. مهم نبود چقدر خرجش باشه و همین که خیالم از بابت زندگی بچم راحت میشد برام یه دنیا میارزید. شبونه با طوفان مارال راه افتادیم سمت اهواز، شهری که بهترین و بزرگترین نعمت‌های زندگیمو بهم بخشیده بود. عشق زندگیم طوفان و دخترم مارال. دمدمای صبح بود که رسیدیم. شهر خلوت بود و انگار غبار غم روی دل مردمش روی کل شهر پاشیده شده بود. طوفان ترسیده دور و برش رو نگاه کرد. تهمینه. کاش نمی آوردمتون. اینجوری همش دلم آشوبه. حالا هوای شهر رو ببین. دست مارالو توی دستم گرفتم. ولی من اگه نمی اومدم بیشتر دلم آشوب می شد. حالا برو یه مسافرخونه تا هرچی زودتر پیداش کنیم و برگردیم تهرون. طوفان کلافه و سردرگم بود و ترسو از تو نگاش می خوندم و خوب درکش می کردم. یه بار یه بلای طبیعی تمام کس و کارش رو ازش گرفته بود و حق داشت از بلای بزرگی این جنگ وحشت داشته باشه. وقتی رسیدیم مسافرخونه و شدیم تنها مسافرای اون ساختمون، طوفان ترسش بیشتر شده بود و کلافه دور خودش چرخ میزد. بفرما. تو این وضعیت قمر در عقربی که سگم صاحبشو نمیشناسه، تمام مردم شهر رفتن مناطق امن مملکت، اون وقت من دست زن و بچه‌مو گرفتم و آوردم تو دل شیر وسط آتیش جهنم. نگاهی به صورت رنگ پریده مارال انداختم. ترس طوفان دخترمونم ترسونده بود. نفسمو پر هرس بیرون دادم و کنارش نشستم. دستاشو تو دستم گرفتم. طوفان، یکم خودتو کنترل کن عزیزم. بچه ترسیده. درسته که شهر خلوته و خیلیا ول کردن رفتن. ولی هنوزم هزاران نفر اینجا زندگی میکنن. خونه ما که از اونا رنگی تر نیست. نگاهم که کرد قلبم آتیش گرفت. چشمای مهربونشون هم اشک پوشونده بود. آروم لب زد. امیدوارم خدا هیچ وقت منو با شما امتحان نکنه. با اینکه ته دلمو ترس برداشته بود، اما به زور لبخند زدم. من و تو خیلی وقت تموم امتحانای الهی زندگیمونو پاس کردیم.
نشستی قصه چی و میخوری مرد؟ نفس عمیقی کشید و نم چشماشو با انگشت گرفت. ظهر همون روز رفتیم سراغ نشونی مدرسه‌ای که میگفتن محبی توش مدیر شده. دلحال عمونمو بریده بود و کف دستام از ترس خیس عرق شده بود. طوفان جلوتر از من و مارال وارد حیاط شد و من دور تا دور حیاط مدرسه چشتر خوندم دنبال بچه‌های مدرسه. حیاط خالی از حضور سر صدای بچه‌ها ترس و دلهرم و 100 چندان بیشتر می‌کرد. طوفان که وارد سالن شد خم شدم و تو صورت نگران مارال نگاه کردم. هیچ نترسی دخترم، من پیشتم. باشه، فقط هرچی پرسیدن راستشو بگو. تند و شتاب زده سر تکون داد. دستشو تو دستم فشار دادم و وارد سالن شدم. جز یکی دو تا دانش آموز دختر با مادراشون کسی توی سالن نبود. شونه به شونه طوفان پشت در دفتر مدیر وایسادیم. طوفان دستی به کت و شلوارش کشید و من گره روی سریمو محکم‌تر کردم. با تک ضربه ضعیفی که طوفان به در دفترش زد، وارد اتاق شدیم. محبی از پس عینک شیشه گردش نگامون کرد و چند لحظه طول کشید تا من و طوفان رو به خاطر بیاره. به به خانم معلم و آقای طوفان خان، چه عجب یه یادی از ما کردیم. طوفان خجل خندید و 2 قدمی مردد به سمتش برداشت. اما من و مارال هنوزم دم در وایساده بودیم. محبی خوش رو بود و خوش سر و زبون. تعارف کرد تا وارد دفترش بشیم و روی صندلیای روبروی میزش بشینیم. مارال دلهره داشت، ولی وقتی محبی احوالش رو پرسید به زور تونست چند کلمه‌ای با صدای گرفته ادا کنه. طوفان انگشتش رو تو هم قفل کرد و لبای خوش شدش رو با صابونش تر کرد. و تا خواست حرفی بزنه محبی نگاهش رو دوخت به من. خب ثریا بانو، چه خبر؟ شما هم از روستا زدین بیرون؟ ثریا که صدام زد ترس بیشتری چیره شد به احساسم. دست باچه تو جام تکونی خوردم و منومن کردم. بله. طوفان حالمو فهمید که پرید میونه کلامم و شروع کرد به حرف زدن. گفتن تمام راز و رمزای زندگیمون به مدیر مدرسه خطر بزرگی بود، اما ما راهی جز این نداشتیم. طوفان از روز اول آشناییمون گفت، از فرار من و دردم و عمل تخلیه رحمم، از عشق خودش و نگاه مردم، از مارال و ماجرای خانوادش، از فرارمون به روستا و دروغمون واسه نگه داشتن مارال. محبی اخمریزی نشونده بود میونه ابروهاشو، لام تا کام حرف نمیزد. اونقدر ناخنم و کف دستم فشار داده بودم که حس میکردم پوست دستم داره گزگز میکنه. طوفان حرفاش که تموم شد نفس عمیقی کشید و به پشتی صندلیش تکیه داد. محبی نگاه اخمالودشو دوخت من. یعنی تمام اون سالا به همون دروغ میگفتی؟ خجالت زده سر به زیر انداختم. به خدا مجبور بودم، به خاطر دخترم. کلافه نفس عمیقی کشید و از جاش بلند شد و همراه باهاش منم سر بلند کردم. من نمیفهمم چه اجباری آخه. میتونستی این بچه رو بسپاری به دولت و بعد سرپرستیشو بگیری بدون این همه دروغ و دغل. آخه من فراری بودم جناب محبی. یه زن فراری چطور میتونه این کارا رو بکنه؟ عصبی بود و با این حرفم عصبی تر شد. دیگه بدتر. صبر میکردی تکلیف زندگیت معلوم شه، بعد میرفتی سر وقتش. ترسیده پوست لبامو به دندون گرفتم. من اون روزا مریض بودم. مارال تنها دلخوشیم بود. خودخواهی کردم. ولی الان که دیگه کاری ازم بر نمیاد. محبی کلافه کنار طوفان نشست. الان اومدید برای دل من بشینید، معذرت خواهی کنید واسه دروغاتون. طوفان دست باچه رو کرد بهش. اون که صد البته آقای محبی. ولی خب نیاز به کمکتون داریم. ما میخوایم اسم مارالو بیاریم تو سجل خودمون. واسه همینم نیاز به کمک شما داریم. تخمین خیال میکرد شما کمکمون میکنید. نفسمو تو سینه حبس کردم و سر زدم بهش. اخماشو در هم کرد. شما انگاری راستی عقلتون پاره سنگ برمیداره. نکنه خیال کردین من پیرمرد فکستنی خدا. به خدا من یه مدیر به درد نخورم. چه کاری ازم برمیاد؟ طوفان با اینکه دو دل بود و ترس برش داشته بود، ماجرای سجل جدید و پرونده مدرسه رو واسه محبی بازگو کرد. مظلوم و ملتمسانه نگاش میکردم که تا حرف طوفان تموم شد عصبی خورید. یعنی میگید من قانون شکنی کنم آقا؟ منومنی کردم. جناب محبی، این قانون شکنی مصلحتیه واسه نجات زندگی دخترم. به خدا اگه کمکمون نکنید این بچه از زندگی و درس آینده‌اش میفته. محبی تون سر تکون داد. شرمنده، من همچین کاری نمی کنم. من خودم هم خانواده دارم. از کجا معلوم پس فردا واسم شر نشه. دست بردم سمت کیفم و خواستم پس اندازمون رو بیرون بکشم که طوفان هول زده با چشم و ابرو به هم اشاره کرد که دست نگه دارم. اون روز محبی هیچ جوره راضی نشد کمکمون کنه. 2 هفته اهواز موندیم. طوفان هر روز میرفت دیدنش. فهمیده بودم درد محبی پول نیست و فقط میخواد مطمئن بشه مارال کنار ما خوشبخت و راضیه. 3 باری اومد مسافرخونه و چند ساعتی با همون وقت گذرون.
تا از زبون خود مارال بشنوه و خیالش با دیدن رابطمون راحت شه. روز 15 بود که به اهواز رفته بودیم که محبی زنگ زد به مسافرخونه و خبر رسون بهمون که حاضر کمکمون کنه. تو گرمای اهواز و حال هوای جنگ زده‌اش 3 نفری ذوق زده و خوشحال پر کشیدیم سمت مدرسه. محبی ذوقمونو که دید خندید. زیادم ذوق نکنید. خیلی کار داریم تا بشه یه پرونده درست سرمون آماده کرد. سختیاش واسه مهم نبود. تمام کاراشو به جون می‌خریدم به امید یه زندگی آروم. محبی به طوفان کمک کرد تا چند تا کپی از سجل نداشتمون جل کنه و لای پرونده مارال بذاره. 4 روزی طول کشید تا محبی تونست یه پرونده به اسم مارال درست کنه. پرونده‌ای که اسم من به عنوان مادر و اسم طوفان به عنوان پدر مارال توش ثبت شده باشه. چشمم که به پرونده افتاد بغض گلومو گرفت. اون پرونده هرچند جلی و تقلب اما عجیب واسم دلنشین بود. آخرین روزی که اهواز بودیم محبی باز به دیدنمون اومد. با نمک خندید و شکم بزرگش تکون خورد. تو زندگی یه کار خیر کرده باشم همینه. هرچند خلاف. ولی خب خیره انشالله. ما هر 3 مدیونش بودیم و شاید اگه اون نبود هیچ وقت نمیتونستیم با آرامش زندگی کنیم. وقتی برگشتیم تهران طوفان بدون فوت وقت رفت سر وقت رفیقش واسه تغییر دادن تاریخ سند ازدواجمون. هرچی محبی در حقمون لطف کرد و بی منت و هزینه کمکمون کرد جعل تاریخ سند ازدواج رو دستمون خرج هنگفتی گذاشت و نصف بیشتر پس انداز 10 سال زندگیمون رو به پاش گذاشتیم. 5 ماهی طول کشید تا سند ازدواجمون درست شد. با اینکه خوشحال بودم که کارمون راست و ریس میشه اما دلنگرون دستمون بودم که رفته رفته داشت خالی تر میشد. طوفان میگفت هیچی قد زندگی مارال و آرامش تو واسه مهم نیست. تاریخ سند ازدواجمون که برگشت به 1 سال قبل از تولد مارال، یه شب طوفان سجل هر 3 تامون آتیش زد. جوری که فقط یه اسم از مارال و اسمای خودمون به زور مشخص بود. اون شب رو خوب به خاطر دارم. شبی که طوفان با ذوق و سرمستی سجلامونو بالای گاز تک شعله گوشه اتاق گرفت و با دقت سوزون. احساس می‌کردم یه بار سنگین که سالها روی دوشم بوده داره برداشته میشه. اون شب هر 3 تامون تا سحر نخوابیدیم. طوفان نصب کرد که وقتی مشکل سجلا حل شد 3 تایی بریم پابوس آقا. 3 ماهی طول کشید و طوفان پیگیرش بود. هر روز خدا میرفت ثبت احوال و با 1000 جور آدم سر و کله میزد. دل تو دلم نبود که اسمش بیاد تو سجلم که با خیال راحت دستشو بگیرم و تو مدرسه ثبت نامش کنم که زندگیم بیفته رو غلطک و بی استرس و دلهره شبمو سحر کنم. بالاخره تو آذر ماه سال 60 بود که طوفان با یه جعبه شیرینی و چشمای برق افتاده اومد خونه. لازم نبود حرفی بزنه. اون چشمای برق افتاده، اون سیبک گلویی که بالا و پایین میشد، اون جعبه شیرینی توی دستش، همه و همه نشون از خبر خوشی بود که سالها چشم انتظارش نشسته بودن. طوفان بی حرف جعبه شیرینی رو روی میز گذاشت و از تو جیب پیراهنش سجلامون رو در آورد. نتونستم مغزم رو کنترل کنم. من تهمینه، زنی که به قول خانم بزرگم عین یه صندوقچه بی‌در گوشه خونه افتاده بود و به هیچ دردی نمیخورد، زنی که قدرت آبستن شدن رو تو 20 سالگی تا ابد از دست داده بود، تو اوج ناباوری مادر شده بود. شاید هیچ وقت نتونستم حال مادری رو که جنینش تو بطن وجودش تکون میخوره درک کنم. شاید هیچ وقت نتونستم حس سینه‌های پر شده از شیر زن زایی رو لمس کنم. شاید تنم هیچ وقت آبستن تن جنینی نبود. ولی قلبم همیشه یه خدا آبستن احساس مادرانه‌ای بود که تو اوج بی کسی حسش می‌کردم. گرچه رد بخیه‌های روی شکمم مهر تأییدی بود، پای عیبی که عالم و آدم تو سرم می‌زدن. ولی من یه مادر بودم. مادری که نه آبستن شد، نه زایید. ولی کم مادرانه خرج دخترش نکرد. درست قبل از تولد 30 سالگی من و 9 سالگی مارال دخترم رسما و قانوناً مال ما شد. طوفان صورت خیس از اشکمو که دید لبخند زد. دیگه همه چی تموم شد عزیزم. قصه چی رو میخوری؟ ببین اسمش تو سجل جفتمونه. اینها. نام پدر طوفان، نام مادر تهمینه. به حقیق افتادم. کم حسرت نکشیده بودم واسه این روز. چه شبایی که تا سحر کابوس از دست دادنش و برگشتن مرتضی رو نکشیده بودم. میونه گریه خندیدم. همش صدقه سری تو بود طوفان. اگه تو رو نداشتم مارالم از دست میدادم. سرمو به سینش فشرد. صدقه سری دل خودته. اگه دل مهربونت نبود من عمرن جرأت این کارا رو نداشتم. نفس عمیقی کشیدم و عطر تنش رو وارد ریه‌هام کردم و اون همون جور که سرم روی سینش بود دست برد تو جیب شلوارش. هدیه تولد جفتتون رو میخوام الان بدم. ذوق زده ازش فاصله گرفتم. 3 تا بلیط اتوبوس به قصد مشهد. خندید. یه تیر سنشون کردم. هم نظرمو ادا میکنم، هم میشه کادو تولد مادر و دختر خونه. بی حرف نگاش کردم.
فکرم بی هوا پر کشید سمت خونه ماهی. 3 آذر سال 51. روزی که طوفان کیک به دست با یه دسته گل داوودی اومد دیدنم. اون گوشی پزشکی هدیه تولدم و دنیا اومدن مارال. نفس عمیقی کشیدم و همزمان باهاش بغضم و قورت دادم. طوفان، حالا که دیگه خیالم از بابت مارال راحت شده، میخوام برم دنبال درسم. فکر کنم باید از اولم امتحان بدم. خیال میکردم از این حرفم حسابی جا بخوره. ولی انگار که ماها انتظارشو میکشی لبخند زد. اگه اینو نمیگفتی بهت شک میکردم. بذار بریم سفر رو برگردیم. خودم کمکت میکنم عزیزم. رونا که انگشتای پام بلند شدم و بوسه‌ای به گونه‌اش زدم. خودت هم باید بری سراغ درست تا. خیال نکن یادم رفته آرزوت بود معلم شی. مشتاقانه نگام کرد و محکم‌تر از قبل در آغوشم گرفت. ای به روی چشم. هرچی شما بگی خانم. بذار ما رو ثبت نام کنیم مدرسه. بعدش هم خودمون میافتیم دنبال درس و مشقمون. سرم روی سینه‌اش گذاشتم و چشمامو رو هم فشار دادم. دستاش که دورم حلقه شد، لب زدم. دیگه چی میخوای از این دنیا تهمین خانم؟ 10 سال بعد با تک سرفه مصلحتی گلومو صاف کردم و پشت در اتاقش ایستادم. با تک ضربه آرومی به در زدم. مارال جان مامان، نمیخوای بیدار شی؟ ساعت 6 صبح. پاشو یه چیزی بخور، یه ساعت قبل از کنکور باید اونجا باشی. صدایی که ازش در نیومد کلاف نفسمو بیرون دادم و دوباره به در قفل شده ضربه زدم. عزیز دلم، پاشو دیگه. وقت واسه خواب زیاده. کم کم داشتم عصبی میشدم که دست نمدار طوفان نشست روی دستم و آروم کنار گوشم پیش زد. عزیزم، تو برو چایی بریز، من میارمش. واسه خاطر دیشب یکم ازت دلخوره. نگاش کردم. نصف بیشتر موهای مرد زندگیم سفید شده بود و خطوط پنجه کلاقی گوشه چشمش عمیق‌تر شده بود. خسته و بی‌حال سر تکون دادم و راه افتادم سمت آشپزخونه‌ای که با عشق و حوصله واسش میز صبونه چیده بودم. 1 سال تموم واسه که همچین روزی خونه دل خورده بودم و تلاش کرده بودم. و حالا درست یه شب مونده به کنکورش باید میفهمیدم دلش به یه پسر جواد و مهری گیر کرده. و ماهاست کلام عاشقانه بینشون رد و بدل میشه. کلافه 3 استکان چای ریختم و روی صندلی روبروی پنجره نشستم. صدای پچ طوفان و مارال میومد. اون خیلی بهتر از من تونسته بود با این ماجرا کنار بیاد و تا صبح دم گوشم خونده بود که نباید زورش کنم. طوفان راست میگفت. ولی پای عقل من همیشه یه خدا در مقابل مارال لنگ میزد. من چند تا بچه داشتم که اجازه بدم یکیش بشه گوشت زیر دندون مهری بیعقل. با صدای بسته شدن در توالت نگاهمو از پنجره گرفتم و دوختم به طوفانی که با چشمای خسته ولی خندون روبروم نشست. سخت میگیری تهمینه جان. جوونن دیگه. نمیشه کاریش کرد. طوفان درد دل منو نمیفهمید. من زخم خورده ی همین ازدواجا بودم و وحشت داشتم ازش. نفس عمیقی کشیدم و بغض کردم. طوفان، نمیخوام بلایی که سر من اومد سر یه دونه دخترمون بیاد. تازه همه طلعت خاطر منو میخواست و ته شد این. دیگه ببین چه بلایی سر مارال بیاد که مادر شوهرش قرار مهری باشه. طوفان خندید. خنده هایی که هنوزم عجیب به دلم میشست. او چه سری باریدی دوختی و تنشون کردی بابا. شاید یه حس زودگذر باشه. شاید 4 صباح دیگه یادشون رفت. مظلوم نالیدم. اگه نرفت چی؟ اگه جوفاشو کرد توی کفش که میخوادش چی؟ استکان چای رو تو دستش گرفت و تلخ سر کشید. با تقدیر نمیشه جنگی تهمینه جان. ما تو مبهوت نگاش میکردم که مارال با اخمایی در هم و لب و لوچه آویزون وارد آشپزخونه شد. وزیر لبی سلامی داد. بغض کرده نگاش کردم. 20 سالش شده بود و حسابی قد کشیده بود. محو چشمایی کشیده و آهویش بودم. قدش یه وجبی از من بلندتر شده بود و موهای بلندش رو بالای سرش بسته بود. دختر ساده و آرومم چند ماهی میشد که زیاد از حد به خودش میرسید و لباسای رنگی میپوشید و واسه رفتن به خونه آقام بند میبرید. چطور نفهمیده بودم که دل تک دخترم پی نگاه گیرای پسر برادرم گیر کرده. مارال بی حرف چای سرد شدش رو سر کشید و از جا بلند شد. بابا جون، شما منو میبری؟ طوفان همونجور که نگاه میکرد از جاش بلند شد. من و مامان با هم میرسونیمت. مارال چیزی نگفت و رفت تا لباس عوض کنه. نگاهم به آب و قرآنی بود که روی کابینتا گذاشته بودم. طوفان دستمو تو دستش گرفت. عزیزم، لطفاً نشو گلبانوی قصه مارال. بذار منطقی باهاش مدارا کنی. بی حرف نگاش کردم و به زور بغضم و قورت دادم. طوفان زیاد از حد آروم بود. شاید چون هیچ زخمی از این بابت روی تنش نداشت. مارال از دست داد و بیداده شب گذشتم دلخور بود و واسه همین وای نستا تا از زیر قرآن ردش کنم و پشت سرش آب بریزم. هولولکی مانتوی بلندم و تنم کردم و رو سری بزرگم و زیر گلوم گره زدم. و کیفم رو روی دوشم انداختم.
تا برسیم به مرکز برگزاری کنکور، صدای جز صدای سرخوش گوینده رادیویی توی ماشین پخش نشد. مارال مضطرب پوست لبشو به دندون گرفته بود و طوفان ماشینو با احتیاط کنار خیابون پارک میکرد. دستگیری درو که پایین کشیدم، همزمان صدای معترض مارال تو گوشم پیچید. مامان، قرار نیست که بریم پیکنیک. اینجا دانشگاهست. خودم بلدم برم. زشت جلوی رفیقام شما هم دنبالم بیاید. با صدای گرفته نالیدم. اما من نگرانتم مارال جان. کلافه نگام کرد. مامان، من دیگه بچه نیستم. 20 سالمه به خدا. یه جوری میگفت 20 سالمه که انگار 50-60 سالش بود. طوفان عین همیشه میون جیگری کرد. باشه دختر خوب، تو بزرگ شدی. ما فقط خواستیم تا دم در هم رایت کنیم بابا جان. با این حرف طوفان مارال کوتاه اومد و از ماشین پیاده شد و پشت بندش من و طوفان پیاده شدیم. مردد تو آغوشم کشیدمش و زیر گوشش لب زدم. قربونت برم. یادت نره فقط جوابایی که مطمئنی بزنی. دستپاچه سری تکون داد و از آغوشم بیرون اومد. و دوی سمت در ورودی دانشگاه و واسه طوفان دست تکون داد. به زور بغضمو کنترل کردم و سوار ماشین شدم. و میون اون شلوغی همه جوونا چشمم خورد به مهدی پسر جواد که با قدمای تند و هل زده وارد دانشگاه میشد. کلافه تو صندلی فرو رفتم. تهمینه جان، میدونم مادری و نگرانی، ولی داری با محبت زیادی خفش میکنی. میدونستم حرفای طوفان درست بود، ولی کاری از دستم بر نمی اومد. سرمو چرخوندم سمت پنجره تا بغض سروا کردم و نبینه. منو برسون بیمارستان. نفسشو پر صدا بیرون داد و پاشو روی گاز فشار داد. اواسط خرداد ماه سال 71 بود. هوا آفتابی و صاف، اما هوای دل من گرفته از تقدیر دخترم که عجیب منو یاد گذشته خودم مینداخت. ماشین که جلوی در بیمارستان از حرکت ایستاد نگاش کردم. چشماش سرخ بود. دلم واسش سوخت که با این همه خستگی از شب بیداری شب گذشته مجبوره بره سر کلاس و با یه مش به سر بچه شیطون سر و کله بزنه. طوفان جان، کاش مرخصی میگرفتی میرفتی خونه میخوابیدی. چشمات شده کاسته خون. خندید. خودتو ندیدی تهمین خانومم. این انگشت کوچیکه منو ببین. قشنگ جا میشه تو گودی زیر چشمت. تل خندیدم و از ماشین پیاده شدم و پا تند کردم سمت ورودی بیمارستان. به کمک طوفان شبانه روز درس خوندم تا بتونم دوای درد زنای همجنس خودم بشم و الان تو بیمارستان مشغول کار بودم. میخواستم دوای درد زنای همجنسم بشم که هر بار با دنیا آوردن بچه‌ای رو پوش تنم غرق خون میشد، انگار زخم کهنه دلم آروم میگرفت و روحم آرامش پیدا میکرد. با وجود خستگی زیاد وارد اتاقم شدم و رو پوش سفیدم و تنم کردم و گوشی هدیه تولدی که طوفان سالها قبل واسم گرفته بود و دور گردنم انداختم و با یادآوری روز دنیا اومدن مارال نفس عمیقی کشیدم. آخ مارال جانم، کاش پا جای پای من نذاری دخترم. اون روز تو بیمارستان تمام فکر و ذهنم پی دخترم بود، پی زندگی و آینده‌اش، پی اینکه با ازدواج و پسر مهری تمام زحمتام نقش برآب میشد. نزدیکی هایی که بعد از ظهر بود که طوفان اومد سر وقتم. با وجود تمام خستگی که تو چشماش میدیدم لبخند زد و ظرف غذایی تو دستشو نشونم داد. خانم دکتر، افتخار میدیم با هم نهار بخوریم. اونقدر هرس خورده بودم که هیچ میلی به غذا نداشتم، ولی دلم نیومد تو ذوقش بزنم و سوری لبخند زدم. چرا غذا گرفتی عزیزم؟ میرفتیم خونه یه چیزی سر هم میکردیم دیگه. خندید و یه لم نشست روی میزم. هوس کباب کرده بودم. گفتم بریم یه پارکی جایی بشینیم یکم هوا بخوره به کله هامون. خسته و بی‌حال رو پوشمو در آوردم و مانتومو تنم کردم و همون جور که سعی داشتم شلوغی روی میز مرتب کنم لب زدم. نمیریم سراغ مارال. فکر کنم دیگه کارش تموم شده باشه ها. دوست دارم خودمون دوتا باشیم خانم. دیگه بعد از 11 سال زندگی مشترک طوفان این کف دستم یاد گرفته بودم. وقتی اینجوری نگاهش رو ازم میدوزید و تون صداش میلرزید، داشت یه چیزی رو ازم مخفی میکرد. مشکوک نگاش کردم ولی چیزی نگفتم. دوتایی که از بیمارستان زدیم بیرون و سوار ماشین شدیم، طوفان سعی کرد از هر دری حرف بزنه تا ذهن من پرت بشه از فکر کردن به مارال و کاراش. به پارک کوچیکی که رسیدیم، زیراندازو از توی صندوق ماشین در آورد و یه گوشه پهنش کرد و روش دراز کشید. کنارش نشستم و سر زدم به چشمای بستش. رفتی سراغ مارال؟ نه. چشماشو باز نکرد چون میدونست تا نگاش به نگاهم بیفته حرف دلشو میخونه. آروم لب زد. آره، گفت میخواد نهار با رفیقاش باشه. منم اجازه دادم. سعی کردم حرص صدامو کنترل کنم. منظورش از رفیقاش مهدی بوده. تو هم راحت اجازه دادی. کلافه از سر جاش بلند شد و روبروم نشست. چی کار میکردم خانم؟ میزدم تو سرش و زوری میآوردمش خونه. تهمینه جان،
چرا در مقابل این دختر اینقدر بی‌منطق میشی؟ با اینکه حرفش رو قبول داشتم، صدامو پس کلم انداختم. یا اون با بدبختی بچه بزرگ نکردم که اینقدر راحت بسپرمش دست پسر مهری. کلافه سر تکون داد. تهمینه. مهدی پسر جوادم هست. اونم بد مردی که نیست. تو رو خدا اینقدر مته به خشخاش نذار. دلم نمیخواد این دختر ازمون برنجه. کمی آروم شدم ولی همچنان توپم پر بود. تو میگی چه خاکی تو سرم کنم؟ طوفان خندید. صبر. فقط صبر و تحمل چاره این درده. به خدا که منم دلم با این وصلت نیست. ولی خب اگه تقدیر همین باشه نمیشه باهاش جنگید. تو سکوت نگاش کردم. خیلی عاقل‌تر و فهمیده‌تر از من بود. منی که ادعام میشد دکتر مملکتم و چند کلاس بیشتر از طوفان سواد داشتم. و به قول طوفان اصل و نسب آنچنانی داشتم و تو بغل ننه بابا بزرگ شده بودم. با یادآوری حرفای همایون بیشتر لجم گرفت. دلم نمیخواد قصه تهمین و همایون تکرار بشه. طوفان خیره نگام کرد. مهدی چه ربطی به همایون داره آخه عزیز من؟ این دوتا آدم زمین تا آسمون با هم فرق دارن. تلخ خندیدم. منم خیال میکردم همایون زمین تا آسمون با تمام مردای دور و برم فرق داره. دیدی که تهش چی شد؟ ثابت کرد از همون قماش آدمای اون خونه است و چه بسا بدتر از اونا. تهمینه جانم، کینه تو از اون آدما و همایون نباید رو زندگی دخترمون اثر بذاره. اگه همایون بد بود و بدی کرد که نباید تو همه رو به چوب اون بزنی آخه. وقتی یاد حرفای مادرم درباره زندگی همایون میافتادم بیشتر لجم میگرفت. این که 3 ماه بعد از ازدواج ما عمه دختر برادر شوهرش رو واسه همایون نشون کرده بود. چشمامو بستم و به زور صورت ظریف دخترک رو تصور کردم. وقتی زن همایون بودم مرجان دختر بچه‌ای بیش نبود. حتی فکرش رو هم نمی‌کردم یه روزی اون دختر بشه زن همایون. بعد از عروسیشون همون دختر بچه با صورت ملی چنان همایون رو تو مشتش گرفت که تمام آرزوهای محال منو برآورده کرد و نیم طبقه بالای خونه عمه رو خالی گذاشت. و دست همایون رو تو دستش گرفت و برد توی خونه نقلی و حتی سرپرستی زمرد رو هم قبول نکرد. مادرم وقتی این حرفا رو میزد یه جوری نگاه میکرد که انگار قصد داشت بهم بفهمونه کارایی رو که یه دختر با نصف سن من انجام داده من عرضه انجام هیچ کدومش رو نداشتم. حقم داشت. چطور مرجان تونسته بود همایون رو اینجوری خام خودش کنه؟ چرا من هرچی ازاجز کردم نشد؟ اون روزا خودمو با این حرف که حتما آبستن بوده و با این نقطه ضعف از همایون تونسته کارش رو پیش بره آروم کردم. ولی 2 سال که از ازدواجشون گذشت و خبری از بچه نشد بیشتر تعجب کردم. مرجان نه تنها آبستن نبود که تو دانشگاه درسم میخوند. اونم چی؟ رشته مهندسی که از دید عمه طلعت یه کار مردونه بود و واسه زن جماعت عیب و عار محسوب میشد. 4 سال از زندگی مشترکشون گذشت و درس مرجان تموم شد. تا خبر آبستنیش به گوشم رسید. به خودم که نمیتونستم دروغ بگم. اون لحظه کمی حس حسادتم قلقلک خورد. حسادت به دختر بچه‌ای زرنگی که با سیاست زنونش نه تنها به آرزوهای محال من رسیده بود که حتی همایون رو هم به فاصله 2 سال صاحب 2 تا پسر کرد. طوفان حق داشت اونجوری نگام کنه. انگار که راستی حسادت و کینم به همایون داشت رو زندگی دخترم اثر میذاشت. نفس عمیقی کشیدم و صرف غذا رو کشیدم وسط و درش رو باز کردم. درست میگی طوفان جان. زمان حلال همه چیزه. ایشالا که حلش میکنه. بعد از اون روز سعی کردم با عشق مارال و مهدی کنار بیام و رابطه خراب شده با دخترم رو ترمیم کنم. از 2 تا فنجون چای دم میکردم و میرفتم تو اتاقش و از مهدی و اخلاقش ازش میپرسیدم. مهدی بی نهایت شبیه جواد بود ولی قدوی دنده بودنش عجیب شبیه مهری بود. برادر زادم بود و عزیز ولی نمیتونستم نور چشممو تو دستی تقدیمش کنم. 2 ماه بعد از کنکور بود. درست 4 روز مونده بود به اعلام نتایج که مهدی خبر رسون میخواد به خانواده‌اش خبر بده که بیان واسه خواستگاری مارال. اون روزا حال روحی خوبی نداشتم و وقتی حال روحی خرابمو با همکار روانشناسم در میون گذاشتم بهم گفت حس عجیب غریبم به مارال واسه کمبودایی که تو گذشتم داشتم. واسه ضعفم نسبت مادر شدن و سختیایی که کشیدم. میگفت اگه جز مارال یه بچه دیگه هم به سرپرستی میگرفتی این بلاها سرت نمیومد. اونقدر تموم کمبود و عقده هام رو میخواستم رو سر مارال جبران کنم. اونقدر دورش میگشتم و بهش محبت میکردم که به قول طوفان از عشق خفش کرده بودم. اما از اون روز به کمک همکارم سعی کردم خودم رو کنترل کنم. سخت بود ولی چاره‌ای نداشتم. شب خواستگاری که رسید حسم قابل بیان نبود. سراسر وجودم نارضایتی بود ولی نباید به روی خودم میآوردم تا تقدیر راه خودش رو پیش بگیره و مارالم ازم نرنجه. من و طوفان جفتمون مرخصی گرفتیم تا به کارا برسیم. مارال عین مرغ سرکنده دور خودش میچرخید و غر میزد. دلهره داشت و چقدر اون حال دستپاچه و مضطربش به چشمم آشنا بود.
انگار که زمان برگشته بود به 20 و اندی سال قبل و دخترم داشت درست پا جای پای من میذاشت. کت شلوار یشمی رنگی که مادرم به تازگی واسش دوخته بود و تنش کرد و موهای خرمایی شد و مسبی پشت سرش بست. تمام مدتی که داشت به خودش میرسید لبه تخت نشسته بودم و نگاش میکردم. دلم مملو از غم و غصه‌ای بود که تمام تلاشمو به کار بسته بودم تا مبادا از تو نگاهم مشخص بشه. نزدیکی‌های ساعت 10 شب بود که صدای آیفون بلند شد. دیر کرده بودن و طوفان 3 گرمه‌هاش در هم بود. نفسمو کلافه بیرون دادم و چای کهنه شده رو توی سینک خالی کردم و چای تازه‌ای دم کردم. مارال ذوق زده و بیخیال درو باز کرد و من هم به ناچار پشت سرش وارد راهرو شدم و طوفانو صدا زدم. جواد با روی گشاده و چشمای برق افتاده وارد خونه شد و جعبه شیرین تو دستش و سمتم دراز کرد. آبجی خانم، چشممون روشن. مثل اینکه طالع بچه‌هامون به هم گره خورده. سورکی لبخند زدم و سر تکون دادم. تا ببینیم خدا چی میخواد داداش. جواد که از راه رو گذشت پشت بندش نگاهم به صورت اخمالو و توپ پر مهری افتاد. خودمو نباختم و عین خودش پشت چشم نازک کردم و به زور چشم از موهای رنگ روشن شدهش گرفتم و دوختم به مهدی که فوهل کراوات کرده با سبد گل طبیعی بزرگی که توی دستش بود روبروی مارال ایستاده بود. تمام امیدم به جواد بود، به اینکه پسرش رو عین خودش بار آورده باشه. سلام عمه جون، خوبی؟ جای اینکه سبد گل توی دستش رو به مارال بده، توی دست من گذاشت و مظلوم نگام کرد. مهدی واسم عزیز بود، اما نه قد مارال. من دلنگران آینده دخترم بودم و به هیچ وجه دلم نمیخواست تلخیایی که من چشیده بودم و اونم بچشه. وارد سالن که شدیم روبروی مهری نشستم. جواد و طوفان گرم صحبت بودن و مهدی مضطرب پای چپش رو تکون میداد. مارال بی اینکه چیزی بهش بگم به بهونه چای ریختن رفت توی آشپزخونه و من سر صحبت رو با مهدی باز کردم. عزیز دل عمه، دانشگاه چطوره؟ راضی هستی؟ مهدی همونجور که با اضطراب خودش رو جمع و جور میکرد لبخند زد. بله عمه جون، خدا رو شکر. تا خواستم دهن باز کنم و حرف بزنم مهری پرید وسط حرفمون. میگم تهمینه. این دختره با اینکه خونتو توی رگاش نیست ولی عجیب این خودت زرنگه. اون از تو که با اون همه عیب و ایرادت دوتا شوهرگیر می آوردی، اینم از این دختره که هیچ معلوم نیست ننش کیه باباش کیه، هفت پشتش چیکارن، اون وقت شاه ماهی رو تور کرده. با این اراجیفش جواد ترسیده نگامون کرد و حرف تو دهن طوفان ماسید. هرسی نگاش کردم و تا خواستم حرفی بزنم جواد عصبی خورید. واسه کار خیر اومدی یا اومدی شر بپا کنی زن؟ تو نمیدونی ننه بابای مارال کیه؟ یادت رفته مرتضی و ثریا کی بودن؟ چرا چرت و پرت میگی هی؟ مهری بدون اینکه سری از جواد بترسه پوزخندی زد. ما چه میدونیم اونا چه قماش آدمی بودن؟ هر چی باشه خونه اونا تو رگای این دختر است. اونقدر دندونامو روی هم فشار داده بودم که کل فکم تیر میکشید. هرسی نگاش کردم. مهری حق داره، خب خانده داشت. درکش میکنم. ولی خب تو لااقل میدونی پدر دختری که میخواد عروست بشه کیه. ببین مادر بدبخت من چی کشید وقتی فهمید معلوم نیست خونه کدوم مردی تو رگای عروسشه. چند لحظه ای طول کشید تا بفهمه چی گفتم و منظورم چیه. مهری دست گذاشته بود روی نقطه ضعفم، مارال، و من کاری جز فشار دادن جای زخم کهنه روی قلبش نداشتم. دلم نمیخواست این کارو کنم، ولی اون مجبورم کرده بود. صورت بزک کردهش که این لبو قرمز شد. تازه فهمیدم انگشت توی لونه مار کردم. عین دیوونه ها حمله کرد سمتم و توی چشم به هم زدن گلومو تو چنگش گرفت. چه غلطی کردی؟ هان، چه غلطی کردی؟ یالا حرف بزن زنی که. طوفان و جواد سعی داشتن از من جداش کنن و اون عین دیوونه ها داد میزد و به من و مادرم بد و بیراه میگفت. راه نفس کشیدنم رو بسته بود و 2 مرد بالغ زورشون بهش نمیرسید. نفسام که به خسخس افتاد جواد عصبی سینی محکمی تو صورت مهری کوبید و تازه اون موقع بود که حلقه دستاش بی هوا از هم باز شد. وحشت زده شروع کردم به سرفه کردن. مارال ترسیده شونه‌هامو ماساژ میداد و گریه میکرد. مهری بهت زده وسط پذیرایی نشسته بود و دستش رو روی صورتش گذاشته بود و با دهنی نیمه باز زور زده بود به جواد که هنوز رگ شقیقش نبض میزد. این مسخره بازی‌ها چیه؟ دیوونه ای؟ داشتی خفش میکردی؟ مهری انگار تازه فهمیده بود که چی به سرش اومده. هرسی از جاش بلند شد و حمله کرد به جواد. دیوونه خودتی بی شرف. گلومو با دستم گرفته بودم و سعی میکردم عمیق نفس بکشم. جواد هرسی مچ دست مهری رو توی دستش گرفت و کشوندش سمت در خروجی. آره، دیوونه منم که همون وقتی که طبیب گفت تو باید بستری بشی مقاومت کردم. یالا را بیافرین. وقتی جواد مهری رو کشون از خونه بیرون میبرد نگاهم میخه نگاه غمزده مهدی شد.
با اینکه هنوز سخت نفس میکشیدم و گلوم میسوخت، اما دلم به حالش آتیش گرفت. دستمو به سمتش دراز کردم. مهدی عمه، من نمیخواستم. دلخور نیم نگاهی به هم انداخت و از خونه زد بیرون و قلب من بیشتر از قبل آتیش گرفت. مارال لیوان آب توی دستش رو سمتم گرفت و میونه گریه نالید. مامان، ای کاش چی بهش نمیگفتی. تو که میدونستی اون مریضه. خجالت زده نگاش کردم. آخه مامان، انگار یه لحظه خون به مغزم نرسید وقتی اونجوری در موردت حرف زد. طوفان که پشت سر مهدی از خونه زده بود بیرون، کلافه و سردرگم وارد خونه شد. چقدر به این جواد گفتم زنت باید درمون بشه، به خرجش نرفت که نرفت. مارال با گریه شروع کرد به جمع کردن میز و من عصبی از دست خودم ضربه‌ای روی پام زدم. همش تقصیر من بود. کاش دندون سر جیگر گذاشته بودم. ای خاک بر سر من. طوفان با اینکه حسابی کلافه و عصبی بود کنارم نشست. عزیزم، تو تقصیری نداشتی. هر کسی دیگه جای تو بود و این حرفا رو پشت بچه‌ش میشنید، همینقدر کفری میشد. من از دست جواد هرسیم که میدونه زنش مریضه، ولی جفت پاشو کرده توی کفش تا بستریش نکنه. عذاب وجدانی که چنگ انداخته بود به گلومو داشت خفم میکرد. اشک شد و چکید روی گونم. حالا چی میشه؟ مثلا شب خواستگاری بچه‌مون بود. طوفان کلافه سری تکون داد. حتما یه حکمتی توش بوده. پاشو هرس نخور خانومم. اون شب خواستم تو اتاق مارال کنارش بخوابم، ولی قبول نکرد و خواست تنها باشه. دلنگرونش بودم. دلنگرون نگاه دلخور لحظه آخر مهدی و حال خراب جواد. تا صبح 1000 بار از این پهلو به اون پهلو شدم و به خودم بد و بیراه گفتم. نه واسه خاطر حال مهری که بیشتر واسه خاطر حال مارال که تا خود صبح چراغ اتاقش روشن بود. به محض اینکه خورشید آسمون رو روشن کرد، از جان پا شدم و سرکی به اتاقش کشیدم. از لرزش پلکاش میفهمیدم بیداره و نمیخواد با هم کلام شه. هلهلکی و بی سر و صدا لباس تنم کردم و سویچ اتومبیل رو برداشتم و از خونه زدم بیرون. باید هر جوری که بود این گندی رو که زده بودم جمع میکردم. راه خونه جوادو که چند تا کوچه با خونه آقام فاصله داشت پیش گرفتم و توی راه 1000 بار حرفامو کنار هم چیدم. سر کوچه که رسیدم با دیدن در نیمه باز و مهدی که جلوی در دو زانو نشسته بود و موهاشو چنگ گرفته بود، بند دلم پاره شد. هلهلکی اتومبیل رو یه گوشه پارک کردم و دویدم سمتش. تا نگاهش بهم افتاد از جاش بلند شد و شروع کرد به گریه کردن. عمه، مامانم نیست. دیشب بود، الان نیست. بابام رفته دنبالش بگرده. عمه، اگه بلای سرش اومد چی؟ یه جوری گریه میکرد که دل سنگم واسش آب میشد. چه برسه به منی که خونم تو رگاش بود. تو بغلم گرفتمش و سرشو بوسیدم. قصه نخور عمه، به قربونت بره. مامانت قوی تر از این حرفاست. برمیگرده. من مطمئنم. به مهدی قوت قلب میدادم در حالی که ته دل خودم از ترس خالی شده بود و هیچ امیدی به برگشتنش نداشتم و همونجا به خودم قول دادم اگه پیدا شد، اگه برگشت دیگه مته به خشخاشش نذارم و حال خرابش رو در کنم. دست مهدی رو گرفتم و کشوندمش تو حیاط. پسر بیچاره اونقدر گریه کرده بود که چشمای درشت قهوه‌ایش مثل یک کاسه خون شده بود. با دستام صورتش رو قاب گرفتم. عمه فدات شه، تو رو خدا قصه نخور. قول میدم درست میشه همه چی. نفس عمیقی کشید تا بغض مردونه لونی کرده تو گلوش از بین بره. عمه، من مارالو خیلی دوست دارم. خیلی میخوامش. حتی بیشتر از چشمام. نمیدونم من مشکل مامانم با شما چی. میدونم واسه خاطر بچگیش یکم مشکل روحی داره. ولی اون حرفا که شما زدین، خجالت زده از حرفایی که زده بودم، لب به دندون گرفتم. عمه جون، عصبی شدم، یه چیزی گفتم. تو به دل نگیر. بی حرف نگام کرد. انگار که حرفای دیشبمو بیشتر از حرفای امروزم قبول داشت. 2 ساعتی با مهدی تو حیاط نشستیم تا جواد برگشت. تنها و کلافه. دلم واسش کباب شد. چشمش که به چشمم افتاد عصبی سر تکون داد. آخ تهمینه. آخ از دست تو. چی میشد جلوی اون زبون تو میگرفتی؟ تو که میدونستی مهری دارو میخوره. خجالت زده لب ورچیدم. شرمنده‌ام داداش. به خدا انگار یه لحظه خون به مغزم نرسید. تو رو خدا ببخش. خسته لب ایوون نشست و زانوهاشو ماساژ داد. نبود. کل شهر رو گشتم، نبود. اگه برنگرده من دق میکنم تهمینه. هم ترس داشتم هم غم. به زور آب دهنمو قورت دادم. داداش، به خدا داری بی خودی گندش میکنی. شاید کاری چیزی داشته رفته انجام بده. عاقلان در سفیهانه نگام کرد. تهمینه. دیشب یه مشارام بخش به خوردش دادم تا خوابید. فیلم اونا رو خورده بود تا عصر امروز میخوابید. پوست لبمو به دندون گرفتم و از جا بلند شدم. خب پاشید برید تو یه چیزی حاضر کنم بخورید. با معده خالی که عقل آدم به جای قد نمیده آخه. به زور بردمشون تو خونه و واسهشون میز صبونه چیدم.
و با تلفن به طوفان خبر دادم خونه جوادم و چه اتفاقی افتاده. 1 به 2 نرسیده طوفان و مارال سر و کله‌شون پیدا شد. با اومدن مارال حال مهدی رو به راه‌تر شد. اما جواد همچنان عین مرغ سرکنده بالا و پایین میپرید. نزدیکی‌های غروب وقتی جواد از همه جا امید بریده بود و میخواست بره کلانتری تا خبر گم شدن زنش رو بده، بالاخره سر و کله مهری پیدا شد. یه مانتوی خوش دوختنش بود و یه شال قهوه‌ای هم روی موهای روشنش انداخته بود. جواد عصبی حمله کرد بهش و من ماتماتیک روی لباش بودم. چطوری زنی که شب گذشته به زور یه مشت قرص و دوا خوابش برده بود، صبح کله سحر وقت کرده بود به خودش برسه و بهترین لباسش رو تنش کنه و بزک دوزک کنه. جواد بازوی مهری رو گرفت و چرخون سمت خودش. هیچ معلوم هست تا الان کدوم گوری بودی؟ نمیگی آدم دلواپس میشه؟ مهری بی خیال نگاهش رو دور حیاط چرخوند و لبخند مکش مرگمایی زد. رفتم پیش دکتر. یه دکتر جدید که دواهاش رو مصرف کنه. به خدا خسته شدم اینقدر مشت دوا خوردم و هیچ اثری نکرد. نگاه جواد کمی آروم گرفت. ولی من همچنان مشکوک نگاش میکردم. واجب بود صبح کله سحر بی خبر بزنی بیرون. میخوای منو دغمر کنی مهری؟ مهری همون جور که نگاه پر عشقش به من بود، پیچ و تابی به گردنش داد و خندید. خدا نکنه جواد جون. دغمر چرا؟ مگه کجا رفتم؟ غیر قابل باورتر از دروغای مهری به راحتی خام شدن جواد بود که هیچ جوره نمیتونستم درکش کنم. مهری از صبح کله سحر تا غروب با حال نچندان خوب بیرون خونه بود و جواد با 4 تا کلمه حرف صدمنی قاصش خام شد. اون شب به اصرار مهری واسه شام موندیم. جوری رفتار میکرد که انگار نه انگار شب قبلش چه اتفاقی واسمون افتاده و چه جوری داشت به کشتنم میداد. آخر شب بعد از شام وقتی خواستم لباسامو عوض کنم، رفتم تو اتاق خوابشون. صدای قهقه‌های مهری و مارال تو گوشم بود. چشم خوندم دور اتاق به یه مانتوم که کنار تختشون افتاده بود. خم شدم و همون لحظه‌ای که میخواستم از روی زمین برش دارم، چشمم خورد به یه دونه قرص سبز رنگی که افتاده بود زیر تخت. روی زمین نشستم و برش داشتم. روکش سبز رنگ قرص کمی خورد رفته بود و مشخص بود کسی بعد از خوردنش پشیمون شده. خم شدم زیر تخت و 2 تا قرص دیگه هم دیدم. مضطرب چشمامو روی هم فشار دادم و قرصا رو تو مشتم گرفتم. مطمئن بودم یه جای کار مهری میلنگه. قرصا رو لای دستمال پیچیدم و توی کیفم گذاشتم و با خودم عهد کردم سر فرصت با جواد حرف بزنم. اون شب که از خونه جواد برگشتیم، نه با طوفان در مورد قرصا حرفی زدم نه با مارال. قصد داشتم یه روز سر فرصت تنهایی با جواد حرف بزنم. 2 روز بعد جواب کنکور مارال اومد. دخترم پرستاری قبول شده بود و من حس می‌کردم خوشبخت‌ترین زن دنیا. چه حسی بهتر از این که نتیجه یه عمر زحمت تو ببینی. تصمیم گرفتم واسه قبولی مارال جشن بگیرم و کل فامیلو دعوت کنم. دلم می‌خواست پوز موفقیتش رو به عالم و آدم بدم. طوفانم پا به پای من خوشحال بود و به هر سازی می‌زدم می‌رقصید. خوب یادمه 15 شهریور بود. چند شبانه روز بدو کرده بودم واسه جشن مارال و حضور مهدی اون روزا عجیب توی خونمون حس می‌شد و من و طوفانم انگار با تقدیر دخترمون کنار اومده بودیم. صرف میبر رو روی میز گذاشتم و آخرین نگاه به بساط مهمونی انداختم. مامان، چطور شدم؟ سرچرخوندم و نگاش کردم. یه پیراهن آستین پفی سرخابی تن کرده بود و موهاشو دورش ریخته بود. چشمام برق زد. عین فرشته‌ها شدی مامان جون. مات و مبهوت نگاش می‌کردم. این دختری که چیزی از کمال و جمال کم نداشت، دختر من بود. دختر منی که یه روزی عالم و آدم تو سرم می‌زدن که به هیچ دردی نمی‌خورم. با صدای زنگ در مارال از جا پرید و من به زور بغضم و قورت دادم. اولین مهمون اون مهمونی همونطور که حدس می‌زدم مهدی بود که این تازه دومادا کت و شلوار نوعی تن کرده بود و موهای قهوه‌ای رنگش رو روغن زده بود. به روش لبخند زدم و اون ذوق زده جعبه کادو پیچ شده بزرگی به دست مارال داد. رفته رفته تمام مهمونا اومدن و فقط خدا میدونه من اون شب چقدر دلم می‌خواست خانم جون زنده بود و شونه به شونه عمه طلعت پا تو خونم میذاشت و کیک قبولی دانشگاه دختر تهمینه رو تو دهنش میذاشت. میونه همه و شلوغی خونه وقتی تمام حواسم پی نگاه خیره زنم و اختر بود، جواد سرش رو بیخ گوشم آورد. مهری رو ندیدی؟ همین الان اینجا بود. صداش مضطرب و دستپاچه بود و درست لحظه‌ای که چشم تو چشمای ترسیدش دوختم، یاد اون یه مش قرص تف شده زیر تخت افتادم که پاک فراموشش کرده بودم. زبونم انگار عاجز از حرکت بود. مهدی کنار مارال وایساد و دستاشو به هم کوبید. خانوما، آقایون، الان وقت هدیه هاست. نگاهم هنوز به جواد بود که از تو آسونه در ورودی صدای جیغ جیغوی مهری به گوشم خورد و ترسیده برگشتم سمتش. من یه هدیه خیلی ناب دارم واسه مارال خانوم.
برق چشماش به وحشتم مینداخت. یه لبخند کریه به لب زد و از جلوی در کنار رفت. پشت سرش مردی وایساده بود که 20 سال تموم اومدنش کابوس شب و روزم بود. دستمو به لبه کت جواد گرفتم و نالیدم. آخر زهر خودش رو ریخت. بیچارم کرد داداش. روی هم رفته شاید 1-2 بار به زور مرتضی رو دیده بودم. 20 سال هم از دیدار آخرمون میگذشت. 20 سال از اون روزی که با چادر و کاسه نظری اومده بود خونه ماهی دیدن ثریا میگذشت. ولی من خوب صورتش رو به خاطر داشتم. اون ابروهای کم پشت کمونی و چشمای درشت گرد که حالا با گذر زمان پلکاش افتاده شده بود و کنارهای شقیقه هاش یه دست سفید. طوفان هر زده کنارم ایستاد و دستشو دور کمرم حلقه کرد. آروم باش تهمینه جان. مارال دیگه بچه نیست که اون بخواد ازمون بگیرتش. مارال هاج و واج نگامون میکرد و من حس میکردم دیگه جونی تو پاهام نمونده. با تیر عجیبی که زیر دلم کشید ناله دردناکی کشیدم و روی زمین نشستم. طوفان کنارم زانو زد و جواد هرسید و سمت مهری که با لذت نگام میکرد. تهمینه جان خودتو کنترل کن. هنوز که چیزی نشده. مارال با چشمای از حدقه در اومده کنارم نشست. مامان چت شد یهو؟ زندایی چی میگه؟ این آقا کیه؟ مارال حتی مرتضی رو نمیشناخت. اون همیشه یه خدا مرتضی رو مقصر مرگ ثریا میدونست و با اینکه شک داشت به زنده بودنش هیچ وقت دلش نخواست دنبالش بگرده. صدای جیغ جیغوی مهری تو گوشم پیچید. خواستم بهش بفهمونم اون دختری که داره پوزشو میده مال کیه. 2 ماه تموم پیگیرش بودم تا تونستم پیداش کنم. باید همه بفهمن خانم سجل جل کرده تا عیبشو بپوشونه. جواد دستشو جلوی دهن مهری گرفت و به زور از خونه بردش بیرون. خجالت زده نگاهمو دور تا دور اتاق چرخوندم. همه ی نگاه‌ها روی من بود. چشمم افتاد به نگاه مظلوم و بوق کرده ی مهدی. اون از منم بیچاره تر بود. مرتضی عصابه دست توی راه رو وایساده بود و زور زده بود به مارال. مارال اما یه نیم نگاه هم بهش نمینداخت و همونجور که نگاهش بهم بود گریه میکرد. طوفان کلافه و سردرگم از مهمونا معذرت خواهی کرد و خیلی تمیز و شسته رفته شده عذرشونو خواست. همه پچ کنان لباسشونو تنشون کردن و من چقدر اون لحظه خدا رو شکر کردم که همایون توی اون جمع نیست و خورد شدنمو نمیبینه. خونه که خالی از جمعیت شد من موندم و حقیقت تلخی که به کام خودم و زندگیم نشسته بود. طوفان عصبی نگاش کرد. بعد از 20 سال اومدی بگی چی؟ مگه خودت نسپردیش دست ما؟ دیگه دردت چیه؟ مرتضی همونجور که زور زده بود به صورت مارال مظلومانه لب زد. فقط خواستم دخترمو ببینم. همین. طوفان هرسی تر از قبل یقه پیراهن چارخونه‌شو چنگ زد. دخترت؟ تو به خودت میگی پدر؟ بعد 20 سال اومدی که ببینیش؟ یادت رفته تو و آرمان‌هات باعث شدین مادرش کشته بشه؟ با این حرف طوفان گریه‌های مارال شدت گرفت و مهدی که هنوز سر جاش میخکوب ایستاده بود قدم برداشت سمتمون و کنارش نشست. نمیدونم چی بگم مارال. اصلا باورم نمیشه مامانم همچین کاری کرده. مرتضی بی خیال یقه چنگ شده ی پیراهنش رو کرد بهم. به خدا نیومدم آرامشتون رو خراب کنم. فقط خواستم ببینمش و ازش حلالیت بگیرم. من 20 ساله دارم تو عذاب وجدان مرگ ثریا میسوزم و کابوس زندگی دخترش عذابم میده. مارال انگار که یهو زخم کهنش سرباز کرده باشه از جاش بلند شد و خیز برداشت سمت مرتضی. دخترش؟ من فقط دختر اون زن بودم. دختر تو نبودم. نه، تو که با خیال راحت منو گذاشتی توی سبد و رفتی پی آرمان‌ها و آرزوهات. نبودم دیگه. اگه بودم که اینقدر راحت بی خیالم نمی‌شدی. با حرفای مارال بغضم سر وا کرد. مرتضی بی حرف نگاش می‌کرد و مارال همونجور که گریه می‌کرد مشت به سینه مرتضی می‌کوبید. من نه دختر تو هم نه دختر ثریات. من دختر این زن و مردیم که تو اوج نداری و بدبختی منو ول نکردم برم پی آرزوهاشون. مارال خیال میکرد من به خاطرش از زندگیم گذشتم، ولی نمیدونست اون خودش تموم آرزوی من بود. آرزویی که خیال میکردم تا ابد محال میمونه. مرتضی به عصاش تکه کرد و چند قدم فاصلش رو با مارال پر کرد. حق داری. هر چی بگی حق داری. ولی ثریا گناهی نداشت. همش تقصیر من بود. اونو ببخش. همشو بنویس پای من. به کمک مهدی از روی زمین پا شدم. زیر دلم جوری تیر میکشید که یادم به خاطرات تلخ قدیمی میافتاد. لنگون لنگون قدم برداشتم سمتش و رو به روش ایستادم. و تا خواستم حرفی بزنم مارال تون نگاش کرد. باشه، بخشیدمت. برو بیرون. خیال نکن چشماتو پر اشک کنی من خر میشم. نه دلم واسه پای لنگت میسوزه، نه واسه چشمای خیس از اشکت. دلم به حال این بدبختا میسوزه که با بیفکری تو جشنشون خراب شد. تو همیشه بیفکر بودی آقا مرتضی. همیشه. مارال به زور مرتضی رو از خونه بیرون کرد و پشت در نشست.
حالش رو درک می‌کردم و می‌فهمیدم تموم این حرکاتش واسه زخم کهنه و کینه قدیمی که از مرتضی به دل داره. طوفان کنارش نشست و سرش رو توی سینه‌اش گرفت. حق با توئه بابا جان. به خدا که حق با توئه. صدای حقیق مارال خشم مینداخت به تن دردمند قلبم و بغضم بیشتر از قبل چنگ مینداخت به گلوم. شب سختی بود. هر 4 نفرمون تا سحر توی مهمونخونه میونه بساط جشن نشستیم و بی حرف زل زدیم به در و دیوار خونه. خوشحال نبودم از این بابت که مارال بین ما و پدر واقعیش ما رو انتخاب کرده. دلم به حال دل شکستش میسوخت. نفهمیدم کی چشمام گرم شد و غرق خواب شدم. اما با حس درد مرموزی زیر دلم چشمای خستم و از هم وا کردم. مارال کنار راه رو روی زمین خوابیده بود و یه پتوی نازک روش انداخته بود. به زور از روی زمین بلند شدم و با چشم دنبال طوفان و مهدی گشتم. تو اون شلوغی چشم به تکه کاغذی افتاد که روی در خروجی چسبونده بودن. ما میریم خونه جواد. نمیشه مهری رو همینجور به حال خودش ول کرد. نفسمو پرهرس دادم بیرون و راهمو کش کردم سمت تلفن. باید ماجرای قرصای زیر تخت رو به جواد میگفتم. اما هر چند بار که شماره خونش رو گرفتم کسی جواب نداد. تن خستم دیگه توان هیچ استرابی رو نداشت. یه مسکن خوردم و یه گوشه نشستم و زور زدم به مارال که غرق خواب بود. اونقدر نگاش کردم تا بیدار شد و سر جاش نشست. مامان چرا رو زمین نشستی؟ مامان که صدا میزد تموم دردام یادم میرفت. لبخندی رو لبم نشوندم. میخواستم نگات کنم. خودشو کشون سمتم و سرش رو روی پاهام گذاشت. موهای بلندش رو به بازی گرفتم. بابا کجا رفته مامان؟ همونجور که دستم لای موهاش حرکت میدادم لب زدم. پیش دایی جواد. گفت باید تکلیف مهدی روشن بشه. نفس عمیقی کشید. بیچاره مهدی. بوسه‌ای روی موهاش زدم و سرمو به دیوار تکیه دادم. طوفان تا شب برنگشت و من 1000 بار دیگه شماره خونه جوادو گرفتم و کسی جواب نداد. نزدیکی‌های ساعت 9 شب بود که طوفان خسته و کوفته برگشت. تا کلیدش تو قفل در چرخید با مارال دویدیم سمتش. بابا چی شد؟ چی کارش کردین؟ مهدی خوب بود؟ طوفان با اینکه خستگی از سر و صورتش میبارید لبخندی زد. بذار از راه برسم بچه. نگاهم میخه چشمای سرخش بود که داد میزد گریه کرده. مارال سعی میکرد کتشو از تنش در بیاره و من چه دوخته بودم به لباش. طوفان انگار وقت میکش واسه زدن حرفاش. خودشو انداخت روی مبل و مارال مشتاق روبروش نشست. بابا طوفان جون به لب شدم. یه چیزی بگو. طوفان مردد نگام کرد. صبح که با مهدی رفتیم خونشون مهدی خواب بود. جواد میگفت به زور قرص و دوا خوابش کرده. خودشم به ضرب قهوه تا صبح بیدار مونده. میترسیده باز یه کاری بکنه. ما که رسیدیم نذاش هیچ کدوممون حرفی بزنیم. خودش زنگ زد به دکترش و هماهنگیاشو کرد که بیان ببرنش. بردنش. طوفان فقط سر تکون داد و حرفی نزد. لبمو به دندون گرفتم. خب. نفس عمیقی کشید و نگام کرد. وقتی فهمید اومدم ببرنش غوغا به پا کرد. به زور بردنش. جهنمو به چشم دیدم تهمینه. کاش با مهدی نرفته بودم. بچه یه بیچاره داغون شد. بغض کرده نالیدم. چرا با خودت نیوردیش؟ گفت میخوام پیش بابام باشم. آخه حال جواد بدبخت از اونم بدتر بود. خدا به سر دشمن آدمم نیاره. نشستم روی مبل و زانوهامو تو شکمم کشیدم. حالا چی میشه طوفان؟ غمزده نگام کرد. طبیبش گفته باید تحت درمان قرار بگیره. شاید چندین ماه طول بکشه. ولی خب چیزی که به درمانش کمک میکنه دیدار با پدرشه. دکتر اوبیس. بغض کرده لب زدم. اونو از کجا پیدا کنی؟ همونطور که نگاه میکرد لب زد. جواد میگه چند باری تا الان دنبالش گشته ولی دریغ. عینه‌هو یه خیال دود شده رفته هوا. اون شب وقتی دیدم هرچی زنگ میزنم جواد جوابمو نمیده جمع کردیم و 3 تایی رفتیم خونه‌شون. جواد عاشق مهری بود و اینو از حال خرابش میشد فهمید. مهری 6 ماهی تو بیمارستان روانی بستری بود و تحت درمان. توی اون مدت جواد قد 6 سال پیر شد و من تمام تلاشمو میکردم حواسم بهشون باشه. مرتضی 2 باری بعد از اون شب اومد دیدن مارال و وقتی دید مارال روی خوش بهش نشون نمیده کلاً بی خیال شد. من و طوفان توی اون 6 ماه به هر جایی که به عقلمون میرسید سر زدیم تا دکتر اویس رو پیدا کنیم ولی نبود. انگار آب شده بود رفته بود توی زمین. تنها اتفاق خوب اون روزا اعتمادی بود که من تو اون شرایط سخت به عشق مارال و مهدی پیدا کردم و باورم شد عشقشون عین عشق من و همایون یه عشق کودکانه نیست. 41 سالم بود که فهمیدم هیچ کار خدا بی حکمت نیست. شاید اگه خدا اون مرض کوفتی رو به هم نمیداد و اجاق زندگیمو کور نمی‌کرد من تا آخر عمر تو خونه همایون میموندم و هیچ وقت طعم واقعی عشق شیرین رو نمیچشیدم. به قول طوفان لازم بود سختی بکشم و تلخی ببینم
تا بهتر از هر زن دیگه‌ای قدر مادر شدن رو بدونم. شاید خدا یه در بزرگی رو برون بست، اما هزار تا در رحمت دیگه واسم باز کرد که میارزیدم به تمام تلخی‌های زندگی. مثلا حضور طوفان، داشتن مارال. نگاه خیسم و از روی دست نوشته‌هاش بلند کردم. جای قطره‌های اشکم روی تک تک حرفاش مونده بود و یه گوشه از قلبم انگار از نبودنش میسوخت. مارال جان، بیا پایین دیگه، دیر شد. با صدای مهدی قلم کهنه یه گوشه صندوقچش رو توی دستم گرفتم و آخرین صفحه دفترش رو باز کردم. اون درد، اون مرض کوفتی، اون دری که خدا به روی تو بست، همون در رحمتی بود که به روی من باز شد مامان. تو اگه مریض نمی شدی، تو اگه از اون خونه نمی زدی بیرون، اگه داغ رو دلت نمیمون، من، مارال، دختر تا ابد بی کس میموندم. شاید خودخواهی باشه، ولی مامان، داشتن تو، یه مادر تموم قد واسه من خیلی شیرین بود. درسته کم داشتمت، درسته زود رفتی، ولی میارزید به یه عمر سر کردم با خاطراتت. به زور دفترشو بستم و به لبام نزدیک کردم. هنوزم بوی دستاشو میداد. دفترشو توی صندوقچه گذاشتم و درشو قفل کردم و پله ها رو سلانه پایین اومدم. سایه بابا طوفان در حالی که روی صندلی چوبیش توی ایوون نشسته بود تا وسط ایوون کشیده شده بود. بی صدا نزدیک شدم و دستمو دور گردنش حلقه کردم و گونه‌اش رو بوسیدم. خوبی بابا؟ سری تکون داد و من فهمیدم خوب نیست. 1 سال از نبودن مامان تحمینه میگذشت و بابا هنوز رخت اعضاشو از تنش در نیورده بود. باز رفتی نشستی پای دست نوشته هاشو آبغوره گرفتی بابا. حتما از صدای گرفتم فهمیده بود. سرمو تو گودی گردنش فرو کردم. دلم خیلی تنگ میشه واسش بابا. هیچ کسی نمیتونه جاشو پر کنه جز نوشته هاش. نفس عمیقی کشید و چشماشو رو هم فشار داد. هیچ کس بابا. قلبم با لرزش صداش آتیش گرفت. شما اینجایید؟ چرا پا نمیشید آخه؟ دیر میشه. مراسم ساعت 4 شروع میشه. مهدی در حالی که مبین تو بغلش بود دستمو گرفت و کشون سمت ماشین. بابا طوفانم بی حرف از جاش بلند شد و نم چشماشو جوری که من نفهمم با دستش گرفت و راه افتاد سمت ماشین. 6 دی ماه سال 80 بود. اولین سالگرد فوت مامان تحمینه. 1 سالی میگذشت از روزی که بعد از ماها کلنجا رفتم با اون مرض کوفتی توی بیمارستان تن ظریفش نتونست طاقت بیاره و چشماشو واسه همیشه بست و من و بابا طوفانمو تنها گذاشت. روزایی که تو بیمارستان بود میگفت خدا رو شکر میکنم که تو رو تو رخت عروسی دیدم. بچه‌تو هم تو بغلم گرفتم و طعم نوه‌دار شدنم چشیدم. میگفت دیگه هیچ داغی به دلم نمونده. اما داغ زیادی روی دل من و بابا طوفانم موند. بابایی که از چشماش میخوندم چقدر عاشق مامانمه و وقتی ازش خواستم بیاد پیش من و مهدی زندگی کنه قبول نکرد. میگفت در و دیوار این خونه پر از خاطرات من و مامان تحمینته. من با این خاطره ها زندم. کجا بیام؟ دلم نمیومد تنهاش بذارم. و مهدی معرفت به خرج داد و قبول کرد ما با بابا زندگی کنیم. الان 1 ساله که توی آشپزخونه رویاییش روبروی اون پنجره کوچولوی رو به باغچه‌ش آشپزی میکنم. گوشه به گوشه خونه حضورش رو حس میکنم و گاهی حتی عطر تنش مشاممو قلقلک میده. امروز توی بیمارستان مراسم یاد بود واسش گرفتن و دایی جواد قول داده خودشو بهمون برسونه. همون 10 سال پیش بعد از اینکه زندایی از بیمارستان مرخص شد دکترش تاکید کرد که توی تهران نمونن و برن یه جای خوش آب و هوا و دایی هم دار و ندارشو فروخت و دستشو گرفت و برد بابل سر واسه زندگی. به محوطه بیمارستان که رسیدیم خودمو با طوفان نزدیک کردم و دست لرزونشو تو دستم گرفتم. تمام همکاراش واسش تاج گل آورده بودن و سر تا سر محوطه رو عطر گل گرفته بود. از دور قامت بلند و کشیده دایی جواد رو دیدم که قدماشو سمت بابام تندتر کرد و تو آغوشش کشید. مراسم یاد بود بیمارستان که تموم شد راه افتادیم سمت بهشت صحرا. بابا طوفانم سر راه از مهدی خواست کنار یه گل فروشی وایسه و رفت واسش یه دسته گل داوودی گرفت. به زور بغضمو تا سر خاکش کنترل کردم تا مبادا دل بابا طوفان بیشتر از این بگیره. سر خاکش که رسیدیم بغضم سر با کرد و بی خیال از شلوغی جمعیت سر خاکش نشستم. بابا کنارم نشست و دسته گل داوودیش رو روی سنگ قبرش گذاشت. گفتم آخه خدا چرا باید یکی از فرشته‌های آسمونیش رو بفرسته روی این زمین که پر از آدم ناپاکه. خوش برگشتی جای اصلی تحمین خانم. تو متعلق به زمین نبودی. بابا طوفان بغض داشت ولی اشک نمیریخت. سرمو روی شونش گذاشتم و اشک ریختم. واسه دل داغ دیده تنگش. دلی که فقط 2 سال بدون دلدارش دوام آورد و
اونم تنهام گذاشت. 2 سال بعد از فوت مادرم، سال 81، بابا طوفانم ایست قلبی کرد و من بیکستر شدم. مهم نبود که مرتضی هنوز زنده بود و گهگداری به دیدنم میومد. من بعد از مرگ مامان تهمینه و بابا طوفان خودم و یتیم میدونستم و هیچ کسو جز اونا به عنوان پدر و مادرم قبول نداشتم. دوستای عزیز و مهربونم، یک دنیا ممنونم که تا پایان این قسمت همراه هم بودید و خوشحال میشم اگه نظراتتون رو در مورد این قسمت توی کامنت ها با ما به اشتراک بذارید.